صنعت‌ها رو که شما نگاه می‌کنی، ما در ایران هیچ چیزی کمتر از برندهای خارجی نداریم الا یه چیز. به کورنر محمد وطن‌دوست خوش اومدید. محمد وطن‌دوست مدیر عامل هلدینگ وطن زرینه و کلی سازمان‌ها و شرکت‌ها و کارخونه‌های زیر مجموعه‌شه. به مسئولیت گرفتن یه همچین موضوعی از دیدگاه من کار آسونی نیست. برای من سوال بود که ببینم کسی که مدیریت چنین مجموعه‌ای رو به عهده داره روزمره‌اش به چه شکله؟ چون که ذهنم آماده است که ساعت 5 باید بیدار بشه. خودش پروگرام شده. در مورد نحوه تیم سازی، نحوه ویژن سازی صحبت کردی. ستاره شمالی که شما وضع کردی و مسیری که داری تعریف می‌کنی برای اونها هم انگیزه باشه. با هم گذشتش رو مرور کردی. توی سن 16 سالگی شروع کردم کار کردن. در مورد تأثیر دیسیپلین توی رهبری سازمان و ساختن و دنبال کردن ویژن گپ زدی. چند نفر میدونی که انقدر دیسیپلین داشته باشن که همه کارهایی که استیو جابز انجام داد رو به همون شکل و با کیفیت بهتر انجام بدن؟ اگر فکر میکنید این موضوعات ممکنه براتون جذاب و جالب باشه، با من و محمد وطن‌دوست همراه باشید. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، یه نکته تو پرانتز بگم. ما دوست داریم یکی مثل جف بزوس هم بیاریم به کوزی کورنر تا ببینیم چطوری آمازون رو ساخته، چطوری اینقدر گسترشش داده، بزرگش کرده. با کمک شما این اتفاق میفته. با سابسکرایب کردن کانال یوتیوبتون، با دنبال کردن پلتفرم‌های مختلف، با معرفی کردن ما به دوستانتون. چرا که با این اقدامات شما کمک میکنید کامیونیتی ما بزرگتر بشه، تعداد مخاطب ما بالاتر بره و قدرت رسانه‌ایمون بیشتر بشه. پس اگه شما هم کنجکاوید تا ببینید چهره‌های بین‌المللی خلاقیت کجای زندگیشون قرار گرفته، حتما ما رو به دوستانتون معرفی کنید، چنل‌های مختلف ما رو سابسکرایب کنید. محمد جان، اول از همه ممنون که دعوتم پذیرفتی، با این مشغله‌ای که داشتی اومدی کوزی کورنر. سلامت باشی، خیلی خوشحالم که در خدمت شما. قربونت برم. مهمترین سوالی که برای من وجود داشت که ازت دعوت کردم تا با هم در موردش گپ بزنی این بود: یک نفر در جایگاه شما که مسئولیت و مدیریت یک سازمانی رو داره که 110,000 نیرو داره، اگه بخوایم میانگین بگیم هر کدوم از اونها در یک خانواده 4 نفر حضور دارن، مسئولیت بیش از 400,000 نفر به عهده شخص شماست. دوست دارم ببینم اصلا یک آدمی در چنین جایگاهی سبک زندگیش چیه؟ مدل فکریش چیه؟ قصه چیه؟ چجوری داری بهش فکر میکنی؟ سبک زندگی چه مدلیه؟ تا بریم جلوتر برسیم به جایی که من ببینم خلاقیت کجای زندگی محمد وطن‌دوسته. اولا که خیلی ممنون بابت دعوتتون. امیدوارم که بتونم مفید باشن. 100%. عرضم حضور شما که به مسئولیت گرفتن یه همچین موضوعی از دیدگاه من کار آسونی نیست. کاری هستش که نیاز به یک تلاش و یک همت شبانه روز داره. به خاطر اینکه شما مسئولیت هر چیزی رو وقتی که به عهده گرفتی، یک گیاه، یک انسان، توی زندگی شخصی، توی زندگی کاری، در انتها باید پاسخگو باشی نسبت به فورس‌های بزرگتر، به خدای خودت، روزگاری. در نتیجه فراتر از این که این مسئله به عنوان یک مسئولیت اجتماعی آدم تلقی میکنه، یک مسئولیت اخلاقی تلقیش بکنه، اینم باید بدونه که در انتها هر کاری که داره میکنه، هر اکشنی که داره اتخاذ میکنه، روزگاری باید پاسخش بده، یا توی این دنیا یا در دنیای بعدین. در نتیجه خب مسلماً اضطراب زیادی با خودش میاره این مسئله و این اضطرابایی هستن که خیلی موقع‌ها غلبه میکنه روی انسان، خیلی موقع شما باید غلبه بکنی روی اون اضطراب‌ها. و به نظر من ماجراهایی که آدم‌هایی که در همچین پوزیشن قرار میگیرن همیشه این هستش که چجوری بتونی بین این دو فورس
غلبه کردن این اضطراب ها روت یا تو بتونی غلبه کنی روی اضطراب ها نقش موثری پیدا میکنه. چرا؟ چون که خیلی جاها تصمیم هایی که در اضطراب اتفاق میافتن اتفاقا حالت دومینووار افکت های بدتر و بدتر و بدتر بعدی به خودشون شکل میگیره. در نتیجه به نظر من همیشه پیدا کردن اون بالانس بین اینکه چجوری بتونی کنترل بکنی اضطراب هایی که با مسئولیت های بزرگ شده، اون مسئولیت درون خانوادت هست، شده اون مسئولیت درون محیط کارت هست، شده در رهبریت هست، شده در انجام یک تسک کوچیک باشه، کنترل کردن اضطراب نقش موثری پیدا میکنه در موفقیت و به موفقیت رسوندن اون تسک. از دیدگاه من بخوام به شما یه مثالی بزنم، ببین ما انسان در روی یک خطی به اسم زمان داریم حرکت میکنیم. بله. درسته؟ که این خط زمان تقسیم شده به 3 قسمته. یک قسمت گذشته ماست، یک قسمت حال ماست، الان ماست، و یک قسمت آینده ماست. نگاه میکنم که اصلا حالی در در چی میگن آموزه ها، در مفاهیم زمان وجود نداره. چون این لحظه رفت شد گذشته. الان دوباره شد گذشته. و الان هر چی که هنوز ثانیه بعدی که هنوز نیامده هنوز آینده ماست. و در نتیجه این خط مرز حال انقدر کوچیک میشه که ماها خیلی وقتا یاد میگیریم که در حال زندگی کنیم، تصمیم‌های آنی بگیریم، یا اینکه خیلی موقع‌ها یاد میگیریم که در گذشته زندگی کنیم. میگن سفر در زمان شاید فیزیکی امکان پذیر نیست، ولی ما خیلی یاد میگیریم که در اون بخش روانیمون، در اون بخش ناخودآگاهیمون ترافل بکنیم بک اند فورت، عقب و جلو در گذشته، یا گیر میکنیم در گذشته. انگار شما فکر کنید یه سفینه فضاییه که شما اختراع کردی و سوارش میشی، میری در گذشته و سفینه نابود میشه و در گذشته گیر افتادی. یعنی که دوباره سوار این سفینه میشی. خیلی آدما میرن فیوچرستیک فکر میکنن، همش آینده نگرن، به آینده نگاه میکنن و گیر میکنن و حالت قبل رو فراموش میکنن. در نتیجه من بخوام تشبیه بکنم اینی که ما چجوری یاد میگیریم از گذشته های خودمون و اصلا گذشته چیه و آینده چیه و حال چی هستش. از دیدگاه من ما اصلا حالی نداریم. چرا؟ چون که هر یک ثانیه که گذشت تبدیل شد به گذشتمون و هر یک ثانیه که هنوز نیامده هنوز فیوچر ماست، هنوز آینده ماست. پس اینجا اولین مفروضه‌ای که من برای خودم ایجاد میکنم این هستش که من باید خودم رو یک بالانسی ایجاد بکنم بین گذشته و آینده و اینجا فراموش کنم که حالی هست. خب چجوری داری این توازن رو ایجاد میکنی؟ برای خودم یک مثالی رو ایجاد کردم. مثال یک خودرو. شما یک ماشین رو به عنوان یک الگو وقتی که نگاه میکنی، یک خودرو رو وقتی که به عنوان یک الگو نگاه میکنی، در هر خودرویی چند بخش هستش که بخشایی هستن که به شما دیتا میدند. اینپوت دیتاست برای تصمیم گیری شما. با هم دیگه میشماریم. 2 تا آینه های بغل ماشین، آینه جلو، شیشه جلو، شیشه های چپ و راست ماشین، شیشه عقب، بعضن 2 تا پنجره های چپ و مسافرهای عقب ماشین و گیج جلو، آمپرا و سرعت و الی آخر. من اینها رو به 2 قسمت تقسیم میکنم. میگم چون که الان با هم دیگه به توافق داریم میرسیم، پس حالی نیست، وضعیت موجودی نیست، چون که هر ثانیه گذشته، هر ثانیه که نیامد شد آینده. پس وضعیت حالی نداریم.
من وقتی که میام این شاخص ها رو تبدیل میکنم به گذشته و آینده، چند تا از این المان های دیتا رسان به ما گذشته رو به ما نشون میدن و چند درصد از اینها آینده رو به ما دارن نشون میدن. گذشته رو فقط همون 3 تا آینه کوچیک، 2 تا آینه کوچیک و آینه وسط که در مقایسه متر مربعی یا سانتی متر مربعی شما وقتی که میذارید 5 الی 10% از فضاهایی که به شما داره اینپوت میده به عنوان یک راننده مربوط به گذشته است. درسته؟ شیشه جلو 95% رو به جلوست و دیتاهایی که رو به جلوست. قشنگی. آمپر رو به جلوست، بنزین رو به جلوست، اون گیج سرعت شما رو پیشرفت رو به جلو رو نشون میده و مهمترین شاخصش هم شیشه جلوی ماشینه که بازم به شما داره اینپوت دیتاهای رو به جلو رو بهت داره نشون میده و شما به عنوان یک راننده چند درصد از نگاهت رو به جلوست، چند درصد از نگاهت رو به عقبه. یه سری راننده هایی داریم که عصبانیمون میکنن، نگاه میکنی که اصلا رو به عقب رو فراموش میکنن، بدون اینکه نگاه بکنن رو به عقبش چیه میاد میپیچه جلو، بدون اینکه نگاه بکنه که کجا قرار گرفته، چه اتفاقاتی رو پشت سر گذاشته، فقط روش به جلوست. اون میشه اون آدم هایی که گیر کردن در آینده خودشون و فراموش میکنن که کجای کار، از بغل چی گذاشتن، کی پشت سرشونه، کدوم رقیب داره نزدیک میشه، کجا دارن چیکار میکنن. و یه سری آدم‌هایی داری که نگاهشون فقط رو به عقبه که از پشت میزنن به ماشین جلویی، تمرکزشون رو به عقبه. بالانس ایجاد کردن بین این که من رو به عقبم رو فراموش نکنم، هر از گاهی، هر 5 دقیقه یک بار، هر 10 دقیقه یک بار به آینه وسط نگاه بکنم، هر 5 دقیقه یک بار، هر 10 دقیقه یک بار یه نگاه چند ثانیه‌ای به آینه این ور بندازم، هر 10 دقیقه یک بار یک نگاهی به آینه این ور بندازم. هر موقع که میخوام سبقت بگیرم، برای اینکه از پشت به من کسی نزنه، اون گذشته من، خطراتی که پشت سر گذاشتم رو خب حواسم بهش باشه. وقتی که میخوام از یک لین بیام در یک خط دیگه، یه نگاهی به آینه بغلم بندازم چیا پشت سر من گذشت که توی این تغییر خط از پشت به من نزنه و من رو به یک مدت زمان طولانی متوقف بکنه به خاطر تصادفه. اونها رو فقط به عنوان گایدنس نگه دارم، ولی فراموششون نکنم به عنوان درس عبرت، یادگیری برای نگاه رو به جلو. برای خودم نگه دارم، ازشون کمک بگیرم ولی توشون گیر نیفتم، میشه ایجاد اون بالانس بین گذشته و نگاه رو به جلو و حرکت‌هایی که شما میتونی انجام بدی. شما وقتی که رالی‌ها رو نگاه میکنی، رالی‌های بلند مدت، این تورنمنتایی که ممکنه یه هفته 10 روز مثلا آفرین طول میکشه. عرضم حضور شما که یه راننده داری و یه نویگیتور داری. دقیقاً. آیا اون نویگیتوره وسط تورنمنت میاد بهت میوه میده؟ نه. یا میاد گایدت میکنه که شما چجوری میتونی پیچ بعدی رو با چه سرعتی نقشه جلوش بازه، داره در مورد مثلا گایدت میکنه، 1 کیلومتر جلوتر به تو راهنمایی میده. شما به عنوان رهبر وظیفه داری که در این خودروی رالی که بازم برمیگرده همون شاخص ها نقاط اینپوت رو داره، آینه های بغل، آینه پشت، گیج ها، شیشه جلو، اگر تونستی نویگیتورهای خوبی هم کنار خودت قرار بدی، رهبران قوی خوبی کنار خودت قرار بدی که کمکت بکنن، دیسترکتت نکنن، بهت گایدنس بدن، شدی یک تیم رهبری، یک مجموعه از افراد که اون موقع این اضطراب‌ها
تخص میشه و بالانسه برای شما به عنوان یک رهبر در راستای تصمیم گیری های منظمتر، منسجمتر، آن تایم تر، دقیق تر به واسطه دیت هایی که میگیری، گزارش هایی که میگیری، فیدبک هایی که میگیری و کمیونیکیشنی که ایجاد میکنی توی سازمانت یک نفر باشه یا سازمانت هزار نفر باشن، میتونی در تاریک ترین تونل ها، در پیچ و خم ترین جاده ها، در کوهستانی ترین مسیرها را هم هدایت بکن. الان من یه سوال تازه ایجاد شد. داشتیم در مورد گذشته و خودشناسی صحبت میکردیم دیگه. من نگاهم وقتی در مورد این صحبت میکردی برای شخص خودت بود، ولی الان که نگاه بیرونی رو هم اضافه کردی، در مورد این صحبت کردی تو یه همراهان و همکارانی رو میاری کنار خودت قرار میدی که اونها هم راهنمایی هاشون کمک کنه آینده رو بهتر ببینی. لازمه دونستن گذشته سازمان هم اهمیت پیدا میکنه. درست میگم؟ یه سری جاها بله، یه سری جاها خیر. مثلا به شما میگم شما یه جایی عرضم حضور شما که به اون نویگیتوری که انتخاب کردی کنار دستت بهش نقشه رو دادی، بهش یک سری گیج های تصمیم ساز دیگه ای دادی. مثلا بهش سیستم هواشناسی دادی که تشخیص بده جلوتر هوا چجوریه، یا بهش یک سری ابزارهای دیگه ای میدی که بتونه در کنار شما به اون نگاه هایی که شما هی داری پشت نگاه میکنی و شما الاین میکنی اون سازمان رو یا اون خودرو رو، دیتاهای اینپوت شخص دوم و سوم و چهارم هدایت این خودرو رو قوی تر بکنه. ولی خیلی جاها خیلی مهم میشه در کمیونیکیشن که اتفاقا چرا افرادی که کنار شما هم هستن آگاهیشون نسبت به سابقه و سابقه هر چقدر که بیشتر بشود کمک میکنن در بهتر تصمیم گیری واحدها و یونیت ها و بیزنس یونیت هایی که زیر دستشون هست. خیلی جا ما میبینیم بیزنس ها و کسب و کارهایی که رهبران میان خیلی از مسائل پیچ و خم سازمان رو به عنوان یک ابزار کنترلی تو دست خودشون نگه میدارن. در جاهایی که خودشون دوست دارند میان به اندازه‌ای که دوست دارن، به دوزجی که دوست دارن به سازمانشون تزریق میکنن که حواستون باشه فلان زمان فلان سال همچین اتفاقاتی افتاده. الانی که ما میخوایم وارد بشیم توی همچین پروژه‌ای یاد بگیریم از فلان جا. خوبی‌های خودش رو داره، استراب رو در سازمان بالانس میکنه. شاید خیلی جاها شما تنش‌هایی رو نیاز نداری که سازمانت در جریانش باشه که فوروارد تینکینگ رو انجام بده، ولی خیلی جاها اهمیت پیدا میکنه که شما اتفاقاً سابقه رو نشون بدی. چرا؟ چون که بتونن پیشرفت هایی که در سازمان اتفاق افتاد رو سلیبریت بکنند، جشن بگیرن. میگه شما اگر بتونی یاد بگیری که کوچکترین موفقیت ها رو هم جشن بگیری، در موردش میشه پروگرامینگ ذهنت نسبت به این که من باز هم کارهای قشنگتری انجام بدم، باز هم کارهای بهتری انجام بدم. پس اینجا هم بازم خیلی بستگی داره که شما درون اون فضایی که قرار گرفتی اگر کالچر رو و بیس کالچریت رو ساختی نسبت به این که بتونند ابزورب بکنند سوابق رو، بهتر استش که اونها هم براشون آینه های رو بذاری که بتونن پشتشون رو به وضوح ببینن. پشت خودشون یا پشت سازمان رو؟ پشت هم خودشون رو و هم پشت سازمانشون. خب الان در مورد این صحبت کردی که یک جایی تفویض اختیار میکنی، اجازه میدی که اونها تصمیم ها رو بگیرن دیگه. بله. خب گذشته اونها ممکنه با گذشته شما متفاوت باشه، مدل فکر کردنشون متفاوت باشه. اونو چطوری میخوای مدیریت؟ میشه در انتخاب نویگیتور، در انتخاب اون اشخاص که شما بتونی اشخاص رایت فیتد رو، اشخاصی که درست هستن رو، اشخاصی که با ویژن شما براشون ویژن بشه. اون
چی بهش میگن، ستاره شمالی که شما وضع کردی و مسیری که داری تعریف میکنی برای اونها هم انگیزه باشه، برای اونها هم بشه تبدیل بشه به یک ستاره شمال. پس نسبت به آینده خیلی باید آدم روشن باشه تا بتونه یک نفر رو بهش تصویرسازی بده، بگه من میخوام این مسیر رو برم، دیدگاهت چیه، چجوری آفرین. فکر میکنی، حالا اگر همراستا باشه که بخشی از تیم بشه، اگر نه خب چطوری اون آینده رو داری برای خودت ترسیم میکنی، چجوری برنامه ریزیشو میکنی، چجوری نگاهش اصلا میکنی. ببین ویژن ها، من به اعتقاد خودم سازمان های موفق رو وقتی که در دنیای بین المللی نگاه میکنم، سازمان های موفق هستن. نقطه اشتراک موفقیت بین همه سازمان هایی که من بررسی کردم و نگاه کردم این بودش که خود مدیر عامل ویژنری باید باشه. خودش باید بتونه اون لایت هاوس، چی میشه اون که کنار ساحل قرار میگیره، فانوس دریایی بشه، خودش بتونه اون ستاره شمال رو تعریف بکنه. خیلی سازمان ها رو میبینیم میان یک شرکت های رو از بیرون میگیرن، شرکت های مهندسی صنایع هستن، میان شروع میکنن به قول معروف کنجکاوی توی سازمان، پرسجو کردن، سوال پرسیدن و میان در انتها به شما یک داکیومنتی رو میدن، میگن آقا این ویژن شماست، این میشن شماست، این ارکان جهت‌سازو خودشون میرن مینویسن میگن بر اساس بررسی‌هایی که ما کردیم این شد سند استراتژیک شما. خب حالا اولین نفر سازمان، مدیر عامل سازمان، اول خودش باید بتونه معتقد بشه به اون سند. حالا شما مدیر عاملی رو بیار که در پوزیشنش نشسته باشه، در اون جایگاهش نشسته باشه، حرف غیر رو بتونه راحت بپذیره، اونم شخص بیرون از سازمانی. خب خیلی جا شما میبینید که اصلا حرف مدیران خودش رو قبول نداره، چه برسه شخصی که اومده بهش سند استراتژیک داده گفته اینو باید بری. اگر شما رفتی موفق میشی. حالا اعتقاد اول توی خودش شکل بگیره یا نگیره خودش 1001 سواله. خیلی ها میبینیم که میگن آره ما معتقدیم که سند استراتژیک ما فلان رو گفته، ولی وارد ناخودآگاه ذهن خود همون شخص بشو، میبینی که عملکردش خودش با ما نفر اول 180 درجه اختلاف داره با اون سند استراتژیک. اومده جزء ولیوهای سازمان میبینم اومده که مثلا اختلاس، خب ما در مقابل اختلاس یا مثلا ما در مقابل رشوه دادن میجنگیم، جزء سند استراتژیک خودش اولین نفر هستی که به هر در بسته خورد بگه برو رشوه رو بده باز بشه. خب پس اعتقاد نداره نسبت به اون سندی که نوشته شده. خیلی جالبه. نکته بعدیش که خیلی مهم میشه، رهبرانی که کنارشون هستن، رهبرانی که در اون سازمان به عنوان جنرال هاش در کنارش داره رو باید اینوالو بکنه در شکلگیری این ویژن. یعنی یه مرحله باز عقب‌تر بیاره دخیلشون کنه؟ باید بیاره دخیلشون بکنه، باید بیاد بهشون بگه من این ویژن کردم، من این رؤیا رو ساختم تو ذهنم، بیاین با هم دیگه ببینیم چجوری میتونیم این رؤیا رو عملیاتی بکنیم. تو اجرا دخیلشون کنه، حتی در شکلگیری اون ویژن. از استیو جابز سوال کردند که ویژنت برای خودت و ویژنت برای اپل چی هستش؟ در یک مصاحبه گفت این هستش که اثر مشت خودم رو روی کره زمین بذارم. روزی که استیو جابز مجدد برگشت به اپل بعد از کل ماجراهایی که حالا توی فیلمش، توی خاطراتش، توی مصاحبه هاش و چیزایی که همه ما میدونیم و احتیاج به تکرار مکررات نیست، وقتی که برگشت اولین کاری که کرد، تیمی که هم اعتقاد هستن با خودش، هم فکر هستن با خودش، مدل تفکریشون
شبیه به مدل تفکری خودش هستند، اول تیم رو شکل داد مجدد و ریفاین کرد. تیم موجود رو مجدداً یک ارزیابی کرد و یک تیم جدیدی که مدل تفکریش استیو جابیه، تفکری استیو جابزیه. دارم میگم که شما اپل رو قبل از مرگ و بعد از مرگ استیو جابز که نگاه میکنی، یه مسیر رو هویت استیو جابز درونش حفظ شد. نیامد از اشخاصی که مثل من کچه‌وال و کروات و فلان هستند استخدام بکنند. شاید برجسته ترین مارکتر اون زمان شخصی بودش که مدل لباس پوشیدنش، مدل فکریش مثل الان منه. حتی به دیتیل اینکه این شخص مدل لباس پوشیدنش چیه، مدل حرف زدنش چیه، مدل نشستنش چیه، ارزش‌هاش چی هستش، زندگی رو چجوری میبینه، دنیا رو چجوری میبینه، جهان بینیش چی هستش رو ارزیابی کرد و اولین کاری که کرد یک تیمی شکل داد که از لحاظ کاراکتریستیک شباهت‌های زیادی به خودش داشتند. بعدش اولین کاری که کرد اومد ویژن نیو اپل رو بهشون فروخت. گفت من برای نجات اپل ویژنی که دارم نگاه میکنم این هستش که اپل بتونه اثر مشت خودش رو روی کره زمین بذاره. آیا شخص محمد وطن دوست هم قبل اینکه اصلا بخواد به جایی برسه که مسئولیت وطن زرین رو به عهده بگیره آدم رویا پردازی بوده، آدمی خیالبافی بوده؟ مسلما خیلی از این مسائل میشه همون بخشی که هیستوری ما، تأثیراتی که میتونه بذاره در فیوچر ما، سوابق ما، اتفاقاتی که در زندگی ما ایجاد میشه، یک بخشیش شکل گرفته از محیط و بستری که اون خاکی که توش رشد کردیم، خانواده‌ای که توش رشد کردیم، چقدر به شما فضا میده که شما خلاقانه فکر بکنی، چقدر ایده‌هات رو بهش توجه میکنه، چه مدل برخورد میکنه با رؤیا پردازی هات. من خب پدرم بنیانگذار گروه وطن زرین بود، حالا اسمش قبلا پلیمر بوشهر بود و بعدش اسمش رو عوض کردیم و به هر حال بودن پسر یه همچین پدری هم مزیت‌های خودش رو داره و هم بعدش توقعات سنگین رو دوش آدم هم میذاره از یک جنبه دیگش. مزیت‌های مالی رو میتونه داشته باشه، آدم میتونه توی زندگی خوبی رو زندگی کنه، شاید نیاز به این فکر نیفته که از کوچیکی از سن پایین بیفته دنبال کار یا نیاز به کار کردن رو حس بکنه. ولی خب از یک سمت دیگهش هم مسلماً نقشی که توی زندگی من مادرم بازی کرد و اون ساپورتیو بودن مادرم نسبت به خیلی ماجراها باعث شدش که روزگاری برسم به یه جایی که توی سن 16 سالگی شروع کردم کار کردن. یک نیازی داشتم و اون نیازم رو وقتی خواستم تأمین بکنم، مادرم گفتش که احتیاج نیست، تو داری فلان الی آخر، تو اگر میخوای برای خودت اینجوری خرج و برج بکنی برو از پول خودت این کار رو بکن، یاد بگیر که پول خودت رو در بیاری. خب اون موقع این صحبت شاید برای بچه 15-16 ساله صحبت سختیه. خب احساس میکنی که مثلا شاید دوستت ندارن یا بعضیا میان باش منفی برخورد میکنن، با این قهر میکنن، فلان میکنن. ولی خب من شخصیتم جوری بودش که تا حدودی هم به شخصیتم برخورد، چون پسر فلانی منو. در نتیجه شروع کردم کار کردن و رفتم پیش عموم، توی پمپ بنزین عموم شروع کردم کار کردن.
و خب از لول های پایین دورانیه که ایران نبودی. بله آمریکا که بودم توی دبیرستان بودم و خب شروع کردم کار کردن و عرضم حضور شما که و اونجا مثلا میدیدم مادرم ساپورت هم داره میکنه. عرضم حضور شما که اتفاقا اون حس این که برو کار بکن از درآمد خودت خرج بکن تبدیل شد برای من به یک انگیزه‌ای که اوکی پس من میتونم و باید رو پای خودم وایسم. چرا بیام تا کی بمونم روی این که یه پول جیبی بگیرم و از اون تو پول جیبی شروع کنم برای خودم خرج کردن. یعنی اون ویژنی که برای خودت داشتی تصور میکردی این بود که به عنوان محمد وطن دوست دیگه تو رو ببینن بپذیرن، حتی خودت رو ببینن. دقیقاً خودم رو بپذیرم به این که خودم وایسم رو پای خودم کار کنم و شروع کردم توی پمپ بنزین عموم کار کردن، از جارو کشیدن انجام دادم، پر کردن یخچالا رو انجام دادم تا کارهای مختلف و خورد خب یک سلسله مراتبی رو به خاطر اینکه هی انگیزم بیشتر شد، هی اینکه میدیدم که اتفاقا کار کردن چقدر لذت داره. اینی که میگن تو از عرق پیشونی خودت بخوری و اینکه وقتی که مزه پول خودت اومد زیر زبون خودت لذتش رو بردی، اون موقع آدم حس تعلق پیدا میکنه نسبت به اینکه بیشتر و فراتر بکنه، بیشتر برای خودش کسب بکنه. توی من خب از سن 16 سالگی این شکل گرفت و خورد مسئولیت‌هایی که عموم بهم داد بیشتر و بیشتر بودن تا اینکه یه تابستون یادم میاد رفت مثلا مسافرت. عرضم حضور شما که بعد مسئولیت چند پمپ بنزین به عهده من افتاد و عرضم حضور شما که مدیریت کردم چند تا پمپ بنزین رو و خب از درآمدهایی که کسب می‌کردم یاد گرفتم که چجوری پس‌انداز بکنم، چجوری رو خودم خرج بکنم، چجوری فلان بکنم و این منتهی شد به این که با پولایی که برای خودم پس‌انداز کرده بودم اومدم یک رستوران باز کردم و رستوران رو خریدم با یک عددی. تو همون 16 سالگی 18 سالم شده بود دیگه، اینجا 18 سالم شده بود رستوران خریدم. عرضم حضور شما که همزمان با تحصیلاتم رستوران خریدم X. بعد از 1 سال رستوران رو فروختم X به علاوه و هی افتادم توی این که حالا از اینجا به بعد دیگه کارمندی برای کسی کار نکنم و خودم یاد بگیرم چجوری میتونم روی پای خودم وایسم. ایده های مختلف، ویژن های مختلف، کارهای مختلف و رستوران از اونجایی که خب دیمندینگه و خیلی فشار میاره و شما برای که بتونی یک رستوران رو درست هندل بکنی فول تایم باید روش وایسی و همزمان تحصیلات هم داشتم درس میخوندم تو دانشگاه. خب مجبور شدم که بین این و اون یکی رو انتخاب کنم، دانشگاه رو انتخاب کردم ولی خب با فروش رستوران اومدم یک بیزنس دیگه رو مشارکت با یکی ران کردیم. از اون بیزنس خوشم نیومد به خاطر ماهیتی که داشت. بعد از 6 ماه اون بیزنس رو فروختم. باز هم X به علاوه‌ای که آورده بودم X به علاوه خارج کردم از اون بیزنس بعد از 6 ماه و اینجا یک نقطه عطفی در زندگی من رخ داد. شده بود دیگه اینجا حدوداً 22 سالم و اومدم یک دفعه یک بار سنگین رو برداشتم رو دوشم. اومدم یک پمپ بنزین رو خودم خریدم به مبلغ 1.5 میلیون دلار. شما حساب بکن و این ریسک خیلی بزرگیه. شما یه دفعه توی 22 سالگی بیای وام بگیری، بیای خونه‌تو در رهن بذاری، زندگیتو در رهن بذاری، دار و ندارتو در رهن بذاری. با مشورت پدر این کارو کردی یا خودت؟ نه عرضم حضور شما که میدونی الان داری اینو من چجوری دارم میبینم؟ من دارم میبینم یه نشنیدن از مادر
شده موتور مولد این تصویر که من باید دیگه آدم خودم باشم توی 16 سالگی و افتادن توی مسیری که قرار بوده به کجا ختم بشه. یعنی آیا یه تصویر خاصی داشتی برای خودت من برسم یک جایی که ثروتم از پدرم بیشتر بشه، قدرتم از پدرم بیشتر بشه، برسم به یه جایی که دیگه کسی نتونه به من بگه که نه؟ چی دنبال چی بوده اون بچه 16 ساله؟ خاطرت هست؟ اون بچه 16 ساله دنبال این بودش که نه رو دیگه نشنوه سر هر هزینه‌ای که میخواد برای خودش بکنه. ولی مشابه یک درختی که وقتی که شروع میشه، شما یک درخت رو که نگاه میکنی خیلی جالبه، خیلی جالبه. درخت چجوری رشد میکنه؟ درخت تنها چیزی هستش که توانایی رشد برخلاف قدرت جاذبه هم داره. درسته. قبول؟ شما همه چی برخلاف قدرت جاذبه، مگر اینکه هواپیما که کمک کننده ای داشته باشه، جت که کمک کننده ای داشته باشه، در طبیعت همه چی جاذبه میکشتش پایین. تنها چیزی که حتی آب هم که میدی میره فرو میره. آره. تنها چیزی که بر دو جهت مخالف میتونه حرکت بکنه درخته. به سمت خورشید بره. هم به سمت خورشید میره و هم به سمت پایین حرکت میکنه. و یک درخت بزرگ شما نگاه میکنی تقریباً بعضاً 2 برابر حجم که بالای خاکه زیر خاکه. تفاوت روی خاک و زیر خاک رو با هم دیگه مقایسه بکنیم. یک درخت هم قدرت اینو داره که در یک محیط مرطوب، کثیف، تاریک حرکت بکنه، پر از حشره، پر از موجودات عجیب غریب، پر از ابهام، پر از چالش، سنگ، نخاله هایی که توی زمین هست و از همه این سختی ها باید بگذره که برسه به آب که بتونه حیاتش رو نگه داره. و یک سمت دیگهش رشد میکنه به سمت نور، به سمت روشنایی، به سمت زیبایی که بازم بتونه حیاتش رو نگه داره، خورشید رو بگیره و آب رو بگیره. شاید توی اون لحظه و میگن که یک درخت قبل از این که در روشنایی حرکت بکنه در تاریکی حرکت میکنه. اول ریشش حرکت میکنه به سمت پایین و به یک جایی که رسید شروع میکنه سر از خاک بیرون آوردن. یعنی محمد 16 ساله داشته تازه ریشه میدوونده برای خودش. اول تصمیم اولیه شاید رو به منفیه بود که من به خاطر اینکه دیگه نشنوم، روی غضب بود، روی عصبانیت بود، به خاطر اینکه من بتونم پول از کسی نگیرم، دست تو جیب کسی نکنم، کسی من نگه، هر جوری که دوست دارم خرج بکنم، هر جایی که دوست دارم با دوستان برم. کل اون ماهیت شکلگیری آینده من شروع شد. شاید به خاطر یک نقطه تاریک، یک عصبانیت، یک ناراحتی اتفاق گرفت. و شاید این برای خیلیا اصلا آسون باشه، سختی نباشه، ولی برای بچه 15 ساله‌ای که میتونست مسیر زندگیش متفاوت باشه، خیلی جا شما نگاه میکنی که بیشتر خانواده ها بچه‌هاشون مسیر دوم هدایت میکنن که نرو کار بکن. بله. اون بچه 16-17 ساله استقلاله براش اهمیت پیدا کرده، بعد اومده جلوتر گفته حالا داشتن یک کسب و کار بزرگتر، درآمد بیشتر، تا رسیده توی 22 سالگی بر خودش حالا صاحب پمپ بنزین شده. خب از اونجا به بعد ویژن چه اتفاقی براش میفته؟ ویژن هنوز همچنان همونه که هنوز هی بزرگترش بکنه. خب بزرگتر کنی که چی بشه؟ که خونه بزرگتری بشه،
مشابه هدف خیلی از ما. خب درسته؟ میتونستی تنهایی برای خودت بیزنس خودتو داشته باشی دیگه. خب دیگه پمپ بنزین رو خودم رو زدم، پمپ بنزین رو زدم که استخر درآمدی رو بزرگتر بکنم، که بعدش خونه ها رو بزرگتر کنم، که ماشینه رو بهتر بکنم، که سفرها رو بیشتر بکنم، که ساعت مثلا فلان رو بیشتر، ساعت ها رو بیشتر بکنم، چیزایی که بهشون علاقه داشت. عرضم حضور شما که و هدف همش اون اهداف اشتباه مادی بود. و خب با نگاه به این که من الان توی سن 22 سالگی اومدم یک ریسک بزرگی رو برداشتم، ولی من مردش هستم، میتونم و انجام میدم و هدف من است که یک پمپ بنزین رو بکنم 2 تا 3 پمپ بنزین، مشابه عموام، مشابه داییام، مشابه فلان، مشابه پدرم که توی بیزنسش خیلی موفق بود، یک کارخونه رو کرد، چند کارخونه، مشابه کل اشخاصی که ناخودآگاه در اون شکلگیری مدر تفکری خودم ناخودآگاهی نقش داشتن، الگو بودند برای من. نمیخوام چیزی کمتر از اونها باشم، میخوام مشابه اونها. اگر بچه بزرگه بودی؟ من پسر بزرگم ولی بچه 4میم. همون پسر بزرگه مهمه نگاه بکنه. تمام بزرگای فامیل، عمو، دایی، من باید مثل اونا بشم، مثل اونا باشم. و عرضم حضور شما که مسیری به غیر از این اصلا بعضی جا شما میرسی به یک جایی که این برات یه جاهای اصلا توهم میشه که اصلا دستینی من همینه، اون چیزی که دنیا برای من تعریف کرده، مسیر زندگی من همینه که من باید یک آدم روی پای خود ایستاده، موفق، صاحب کسب و کار، در سن کوچیک فلان باید باشم، چون که الگوهای زندگی من، پدرم همین بود، عموام همین بودن. چی شد که قید اون رویا رو زدی؟ قیدشو نزدم، مدلش رو متفاوت کردم. یکی از مسائلی که باز هم برای ما میشه همون یه نیم نگاه رو به عقب و درس عبرت‌هایی که ما ازش اگر یاد گرفتیم آینده‌مون رو تغییر میدیم، اگر یاد نگرفتیم باعث میشه که دوباره شکست‌های مشابه این بخوریم. من 1 سال پمپ بنزین رو تونستم نگه دارم. اتفاقی که افتاد در اون مقطع زمانی، من اعتماد کردم به حسابدارم و حسابدار من با وکیل فروشنده دستشون توی کاسه بود. فروشنده همون پمپ بنزینی که من داشتم می‌خریدم. عرضم حضور شما که و اسناد و مستندات رو جعل کرده بودن. پمپ بنزینی که ارزشش به فرض مثال به شما میگم بیشتر از $500,000 نبود، حالا به خاطر درآمدش، به خاطر لوکیشنش، به خاطر بدهیاش، به خاطر 1001 مشکلی که توی دفاترش بود و پنهان شده بود و خب اعتمادی که من به حسابدارم کردم، تا بانک هم متوجه نشده بود. بانک پوله رو به شما میده اونجا، عرضم حضور شما که در مقابلش رو که داره از شما ضمانت‌های مقابل اون پول داره میگیره و چندین برابر و براش فرقی نمیکنه. البته که بانک هم دو دیلیجنت خودش رو میکنه، ارزشیابی میکنه، ارزش گذاری میکنه، ولی خب اینور من مبلغ زیادی از ارزش پمپ بنزین رو کش پرداخت کردم، از پول خودم پرداخت کردم، از اون اندوخته، از اون ذخیره پرداخت کردم و در مقابل مابقیش بانک وقتی که نگاه میکنه میگه خب من دارم 500,000 تا میدم، ارزش این بیزنس هم 500,000 تاست واقعیش. به فرض مثال بیزنسی که $500,000 بود رو مثلا من اومدم 1,000,000 خریدم و کی فهمیدی سرت کلا گذاشتن؟ وقتی که وارد بیزنس شدم 6-7 ماه بیزنس رو چرخوندم استارت که زدی تازه فهمیدی. و این میشه همون خطاهای جوونی.
درسته؟ آینده رو حواست باشه، یه نیم نگاهی همیشه داشته باشی. دقیقاً. خب به سابقه نگاه کنی، نرفتم درس عبرت بگیرم از اشخاصی که سابقه دارن توی این کار. اون خودشیفتگی میگه که غرور موریانه بدن من. معنی این جمله رو اونجا با پوست و گوشت و وجودم لمس کردم. خب رابطت با خانواده اون ایام چطوری بود؟ خوب بود. یعنی دیگه مثلا من رسیدم به جایی که نه خانواده همیشه جاشون رو سرم بود، ولی خب به هر حال تو با عنوان بچه خب نه وقتی که منم یه زمانی بالاخره 22 سالم بوده 23 سالم بوده دیگه. وقتی آدم دچار سختی‌ها و یه خطاهایی از این دست میشه، چون من اسمش رو دوست ندارم شکست بذارم، چون توی شکستنه، ولی توی خطا تو میگی انقدر خم شدم نزدیک بود بشکنم، ولی حالا یه راه حلی براش پیدا کردم. اینطوری خودم همیشه توی این نقاط این جنسی آروم نگه دارم. خب تو وقتی توی اون سن و سال یه تجربه این مدلی داری که یه تای اینطوری از عدم تجربت، عدم آگاهیت باش مواجه میشی، خیلی سخته تا حتی بخوای برگردی پیش خانواده هم اذعانش کنی. بر خودت به شخص خیلی سخت‌تره، چون مخصوصا یه موفقیت هایی هم تجربه کردی، گفتی دیگه حالا من قدرت نگفتنه رو جلوش وایسادم دیگه، خودم شدم آقای خودم. چجوری اون احساسات رو تو خودت هندل کردی؟ خیلی به سختی. و خب ببین خطایی که اونجا رخ داد از سمت من، تا به قول شما تا مرز شکستن رفت و خب من مجبور شدم در سن 23 سالگی نزدیک به 24 سالگی هر آنچه که داشتم و نداشتم، خونه داشتم، ماشین داشتم، قایق داشتم، جت اسکی داشتم، موتور داشتم، هر چی که داشتم رو در زندگی که برای خودم در طی این 8 سال برای خودم ساخته بودم رو یه دفعه از دست بدم. سر یه دوراهی رسیدم. دوراهی این بودش که یا اعلام ورشکستگی بکنم و حالا قوانین ورشکستگی درسته اونجا زندان و اینا نداره، هیچ کدوم از اینا نداره. میان هر آنچه که در رهن هست و مصادره میکنن، شما رو به خیر من رو به سلامت، کردیتت میسوزه، اعتبارت میسوزه، دیگه وام نمیتونی بگیری، دیگه کریدیت کارت نمیتونی بگیری، ولی زندگی میکنی. هر آنچه هم که در رهن بانک بود بانک مصادره میکنه. یعنی به همین سادگی، مشکل پیچیده نیست. ولی من چون که دیدم که عرضم حضور شما که به حجم بدهیه فقط به بانک نیست، شما به کسی که داره بنزین برات میاره بدهکاری، به کسی که داره برات وسایل سوپرمارکت رو میاره بدهکاری، به اینت بدهکاری، به اون بدهکاری. حجم بدهیه خیلی فراتر از فقط وام است. و من اگر اعلام ورشکستگی میکردم، هیچ کدوم از اینا دیگه نمیتونستم بیان از من ادعایی بکنن. اینجا تقریبا من صاف و چیز میرفتم. ولی من نگاه کردم که خب تعهدی بودش که من ایجاد کردم، اینی که من دو دیلیجنت خودم رو و اون ارزیابی خودم رو درست نکرده بودم، نباید دودش بره توی چشم اشخاص دیگه. اونا مقصر نبودن، اونا به حرف من اعتماد کردن، به اون هندشیک من، به اون دست دادن من، به اون توافق شفاهی من یا حتی کتبی بعضن اعتماد کردن. خب من مجبور شدم که همه چی رو بفروشم، خونه رو بفروشم، هر چی که دارم بفروشم، دار و ندار رو کلاً بفروشم. از لحاظ اخلاقی خودم رو همش میذاشتم جای اون اشخاصی که من بهشون بدهکار بودم. خیلی سخته برای بچه 23-4 ساله اخلاقی بخواد زندگی کنه. جالبه. همین باعث میشه که اون تفاوت‌ها بشه نزدیک به شکست. ولی خب انجام دادم و حالا توی اون مقطع زمانی مادرم و برادرم خب به شدت این نگاه اخلاقی رو تو خانواده یاد گرفته بودی؟ بله مسلماً توی خانواده، از مادرم، از پدرم، از اینها، و مسلماً ساپورت روحی که توی اون مقطع زمانی برادرم
احمد برادرم و مادرم این 2 نفر برای من داشتند، عرضم حضور شما که جبران ناپذیره. هر کاری که من براشون تا آخر عمرم زندگیم انجام بدم کم کردم براشون. به هر حال برای یک آدمی که توی سن کوچیک و به این سرعت یه همچین چیزی رو تجربه بکنه، خیلی جاها میشه همون آدم‌هایی که در گذشتهشون گیر میافتن، نمیتونن دوباره پاشن. استرابی که تو اون مقطع زمانی به من وارد شد، خب یک بخشیش به اونام وارد میشد. اونها سعی میکردن که من رو آروم بکنن، کسی نبود که اونها رو آروم بکنه. خب ولی الان من به اینها فکر میکنم خب که چه فشارهای اونها هم متحمل شدن برای آروم کردن من، ولی کسی نبود اونها رو آروم بکنه. عرضم حضور شما که ولی خب اینها گذشت و این اتفاق که افتاد ویژنت عوض شد یا نه؟ بعدش خیلی عوض شد. چی شد؟ و همین دیگه میشه مچوریتی بهش میگن، یعنی بلوغ. شما هی زمین میخوری، یاد میگیری بلند شی، ولی این دفعه که بلند شدی، همون مثالی که آخر شب چی یاد گرفتی، اینجا چی یاد گرفتم از این شکسته؟ من اوکی الان دیگه هیچی ندارم، حالا چیکار میخوام بکنم برای زندگیم؟ میخوام زمین بمونم همینجوری نشسته بمونم یا میخوام پاشم؟ اگر میخوام پاشم حالا چیکار میخوام بکنم؟ سوالهایی که توی ذهنت باید شکل بگیره. استپ بعدیم چیه؟ اقدام بعدیم چیه؟ اون موقع داشتم کار میکردم که استخره رو بزرگتر بکنم، که خونه بزرگتر بکنم، حالا دیگه استخره نیست. حالا چیکار میخوام بکنم؟ چی تعریف میکنه زندگی محمد وطن دوست رو؟ اینجا میخواد تموم بشه یا اینکه میخواد ادامه دار باشه؟ این خط زمان آینده هنوز نیومده. و خب یکی از صحبتایی که یکی از دوستان خیلی خوبم در اون مقطع زمانی که گفت تو شانس آوردی. گفتم چرا؟ گفت بهترین درس زندگی، درس عبرت که یک آدم میتونست بگیره رو یک آدمی که موفق میخواد بشه تا سن کم گرفتیش. چه درسی؟ درس عبرت شکست. ممکنه لذت شکست. خب لذت شکست. لذت شکست رو شما در کجاش لذته؟ ببین میشه اینی که شما لیوان رو نیمه پر ببینی یا نیمه خالی. این جملات به من انگیزه داد که شکست میتونه لذت بخش باشه. ولی تصمیم گرفتم که برگردم ایران. حالا به هر دلیلی، دلیلش خوب بود دلیلش بد بود، توی اون مقطع زمانی تصمیم رو از چی بهش میگن خوشحالی نگرفتم، از ناراحتی گرفتم که من برگردم ایران از صفر اونجا شروع کنم. یعنی ویژن جدیدت این شد که من هنوز ویژنی نبود. خب نه دیگه، این که من جای پدرم باشم، مثل پدرم باشم. قبلش منظورم این بودش که قبلش همیشه دیدگاهم این بودش که من جای پدرم نباشم، من مثل پدرم برای خودم باشم. خب متوجه شدم. در نتیجه اینی که من برگردم ایران برای من یک ترس بود. دارم میگم و برای اینکه میخواستم خودم رو تنبیه بکنم، اینی که من همیشه برای خودم به عنوان یک اصول، به عنوان یک قاعده داشتم که من نمیخوام جای پدرم باشم، من میخوام مثل پدرم باشم. برای اینکه خودم رو تنبیه بکنم گفتم که این ذهنیتی که تو ذهنت هست رو باید بشکنی، خورد بکنی و باید بری از صفر شروع بکنی. یعنی چی کار کردی؟ دیگه هیچی ندارم توی این دنیا، برگردم هر جایی که پدرم دوست داره منو کارگر بذار روی خط. من هر جایی که بذاره خوشحالتر از این حالتم. و اومدم عصر به پدرم گفتم من میخوام برگردم ایران. خب میخوام برگردم اونجا شروع کنم پیش شما کار کنم. بهش هم همین حرفو زدی که من حتی حاضرم بدم؟ گفتم حاضرم کارگر باشم هر چی که باشم، ولی برای من مهم نیست که اینجا دیگه نمیخوام بمونم. موندن اینجا برای من سخته. بهم گفتش که از 2 تا فرودگاه چقدر راهه؟ بهش گفتم که نیم ساعت. گفت نگاه کن اگر 2 ساعت و نیم دیگه پرواز هست همین الان بوک کن 2 ساعت و نیم دیگه برو. اگر نه فردا صبح
اگر نه فردا عصر، اگر نه پس فردا صبح. اولین پروازی که گیر میاری سوارشو برو ایران. چرا؟ خوشحال شد. یه صحبتی را پسرم من بهش گفتم میخوام بیام ایران، ولی هنوز اینجا چند تا کار دارم، بعد کارامو یکم جمع جور کنم، راستوریس بکنم، بدهیام، این خونه الی آخر. گفت ببین تصمیم جدیه یا بخوای منو بپیچونی؟ بهش گفتم نه خدا وکیلی جدیه، واقعا میخوام برگردم، ولی 1 هفته فرصت میخوام. بعدش هم میخوام برم خواهرام و کانادا ببینم، بعدش بیام. گفت 10 روز از امروز ددلاین فرصت داری، کارات رو برو جمع جور کن، برو خواهراتو ببین، از همونجا هم برو، دیگه نمیخواد بیای آمریکا، از کانادا برو ایران. بلیط از کانادا بگیر. من بهش گفتم که اوکی باشه، مشکلی نداره. و این شد ماجرایی که من برگشتم ایران. ولی خب هنوز توی اون تنش‌های ذهنی، توی اون تنش‌های روانی، توی اون تنش‌های شکست و شکستگی، توی اون تنش‌های از دست دادن، توی ترس‌ها، توی کابوس‌ها، توی خواب‌های 5 دقیقه‌ای 5 دقیقه‌ای، نیم ساعت بیدار بشی 5 دقیقه‌ای بخوابی، توی اونی که مدل ترس از دست به سیاه سفید زدن. خب برگشتم ایران. 1 مدت زمان طول کشید که اول یاد بگیرم که خودم با خودم کنار بیام. اول خودم با خودم بتونم کنار بیام که اتفاقی نیفتاد. خطا رو بپذیری، منظورت همون خطاها رو بپذیرم، همون نیمه پر رو ببینم. همین اینی که بیام با خودم فکر کنم که اوکی این اتفاقات افتاد، آیا اگر فردا صبح بخوان داستان زندگی محمد وطن دوست رو بنویسن، دوست دارم آوتکامش همین بشه که شروع کردم کار کردم 16 فلان پمپ بنزین برشکستگی تموم شد. یعنی اون فصل آخر کتاب محمد وطن دوست اینجا تموم بشه. اولین جرقه ذهنی من اینجا شکل گرفت. دوباره درسته؟ شروع کردی یه ویژنی رو برای خودت ساختن؟ دقیقاً که آیا من میخوام زندگیم همین تموم بشه؟ جوابی که بهش رسیدم نه، نمیخوام زندگیم اینجوری تموم بشه. نمیخوام به داستان زندگیم، اون اگر نویسنده داستان زندگی خودم باشم، من به عنوان نویسنده داستان زندگیم دوست دارم این کتاب فصل آخرش یه جوری دیگه تموم بشه. سوال بعدی که برام ایجاد شد، حالا چجوری دوست داری تموم بشه؟ پس به جوابم رسیدی همون زمان؟ اون زمان نرسیدم، ولی به خودم فرصت دادم. 3 سال بعدش به جواب رسیدم. واو. تو اون 3 سال داشتی چی کار میکردی؟ یاد گرفتم که به خودم اینو القا بکنم که نمیدونم. یاد گرفتم که به خودم بگم که باید یاد بگیری. یاد گرفتم به خودم این رو بگم که باید کنجکاو باشی. یاد گرفتم به خودم هی بگم که خب تو اومدی ایران که چیکار بکنی؟ چرا اومدی ایران؟ دستاوردت از اومدن چی میخواد باشه؟ مشابه خیلی اشخاصی که من خیلی اشخاص میشناسم، احترامم دارم براشون، زندگیشونه، قضاوتشون هم نمی کنم. مشابه من پدرهای موفقی داشتند، برگشتند به کشور، نتونستند، برگشتن آمریکا، برگشتن انگلیس، نتونستن اینجا بمونن، نتونستن کار بکنن. یعنی این الزام نیستش که حالا چون که پدرم کار داره اینجا بعد تموم شد، چون که حالا من برگشتم باید بتونم موفق بشم توش. یا خیلی آمدن گرفتن و خراب کردن، یا خیلی آمدن گرفتن و بلد نبودن چی کار باید بکنن، یا خیلی آمدن گرفتن نتونستن تحویل بگیرن. آمادت کرد که اول از همه کسب و کار رو تازه از جزئی ترین بخش تا کلی ترین بخش بشناسی، بعد تازه به اضافه اون مدل فکر کردن، تصمیم گیری که چطوری باید تصمیم بگیرم، چجوری خیر سازمان رو تشخیص بدم، چجوری اجرایش کنم. بعد 3 ماه فرصت اجرایی کار عملی واقعی. بعد 3 ماه خب من خیالم دیگه راحت شد برم.
دقیقاً یه همچین حالتی. ویژنه کجا اضافه شد دوباره؟ بازم جلوتر. یعنی حتی وقتی مسئولیت رو پذیرفتی هنوز ویژنی در کار نبود، سوال بود، کنجکاوی بود. خب توی اون مقطع روی کمک اون همتیمیا حساب باز کرده بودی؟ هنوز همتیمیا قدیمی بودن، دوره خود پدرم بودن. یعنی اون راهنماهایی که داشتی در موردشون صحبت میکردی هنوز اضافه نشده بودن؟ هنوز راهنماهایی بودن که با من فیت نبودن. آها خب راهنماهایی چون بودن ویژن نداشتی هم فیت نبودن؟ هم ویژن نداشتم، همین که اینها راهنماهایی بودن که نویگیتورهایی بودن که زمانی که پدرم بودند. حالا الزاماً با اون نگاه چینج، با اون نگاه چینج منیجمنت، با اون نگاه مدیریت تغییر، با اون نگاه اصلاح، با اون نگاه رشد، با اون نگاه گسترش، با اون نگاه فلان، همشون شاید همسو نبودن. نگاه‌های خاص، چالش‌های خاص خودشون داشتن. به خاطر ماهیت سن، به خاطر ماهیت نگاه، آموزش و الی آخر، و اولین اقداماتی که شروع کردن این بودش که قبل از این که اصلا حتی ویژن رو بسازم، تیم سازی کردن، تیم جدید آوردن، اشخاصی که یاد بگیرن، اشخاصی که بتونن جوون باشن، بتونن حداقل در مورد فوتبال اگر بخوام حرف بزنم، در مورد فیلم بخوام باشون حرف بزنم، در مورد پارک بخوام، رستوران بخوام حرف بزنم، بتونم هم گفتگو باشم. و همون عمومی ترین رو، آره، جنرال ترین دیالوگا رو هم نمیتونستی برقرار کنی. چرا؟ خب به هر حال یه تفاوت سن 40 ساله بین من و مثلا مدیر فلان واحده و این خودش اذیت کننده بود. چرا؟ چون که از اون برم یک نگاه برعکس بود. حالا این پسره آیا وطن دوست اومده، من تا الان داشتم دستور میگرفتم از فلانی به فرض مثال، حالا باید دستور بگیرم از یک کسی که من نوزادیشو دیدم، کودکیشو دیدم. خب اینجا میمد خرابکاری میکرد تو دفتر رو دیدم، بهش مداد نمیشست، نقاشی میکرد که دستم. حالا این میخواد به من بگه من مثلا توی واحد مالی چی کار بکنم یا توی فروش چی کار بکنم. ابزورب کردنش کار سختیه. آره قبول دارم. و حالا منم از سمت خودم باید به فلانی بپذیرونم که آقا دنیای فروش دنیای متفاوتی شده. کسب و کارهای FMCG، کسب و کارهای مویرگی، کسب و کارهایی که دارن محصولاتی تولید میکنن که برای مصرف تندگردش، برای بازارهای تندگردش هستن، تفکر فروشت باید متفاوت باشه. نمیتونی بر اساس اون تفکر سنتی، سازمانی که این همه سابقه داره، این همه تجربه داره، همون مدلی مدیریت کنی. دنیای متفاوت شده. اینترنت شکل گرفته، نرم افزار شکل گرفته. بعد به حساب دارید این درک رو برسونید که دیگه بهای تموم شده، نباید روی کاغذ خودکار ماشین حساب انقدر گرم فلان ماده، انقدر گرم فلان ماده. سیستم باید بت بده. چینج منیجمنت آسون اتفاق نمیفته اگر اشخاصی که شما کنار داری چینجر رو درک نکنند. و هنوز ویژن شکل نگرفته، ولی نیاز به تغییر شکل گرفت که من برای اینکه بتونم سازمان رو هدایت بکنم باید توش بتونم تغییراتی رو به مثبت، شده از ساختار سازمان، شده از دیجیتالایزیشن، شده از تغییر مدل فروش، شده از ایجاد واحدهای جدید، باید شروع کنم اینا رو ایجاد بکنم. اینها ابزارهای ایجاد ویژنه. من اول باید تیمم رو ببینم کیان، باید ببینم اصلا به چه تیمی نیاز دارم. شاید حتی شخصش مهم نیست، این است که من باید بدونم اول ابزارهایی که نیاز دارم چیا هستن، چه دیپارتمنت هایی نیاز دارم. خیلی جالب داری میگی. قبلتر
اشاره کردی که حتی ساختن ویژن باید اون همتیمی ها رو داشته باشی کنار خودت توش. دقیقاً. الان هم داری اینو میگی. یه سوالی این وسط برای من ایجاد میشه. ابتدای گفتگومون ما تمرکزمون روی این بود که چطوری در برابر اون استرسه خودت رو هندل میکنی. بله متوجه شدیم داشتن ویژن است. حالا تصور کن یه جوون 27 ساله‌ای که یه تجربه خطایی هم داشته، ترس و لرز هم داره، اومده توی یه موقعیتی که مسئولیت یک سازمان با عقبه 27 ساله رو بهش سپردن. با حالا نمیدونم اون زمان چه تعداد مثلا نیرو داشت؟ 670 نفر. 670 نفر نیرو داشتید. خب این ترسناکه. بعد حالا تازه اومده داره در مورد تغییر صحبت میکنه. ما همه چی رو باید زیر و رو کنیم. شما 1060 دارید فکر میکنید، 1070 فکر میکنید، الان دیگه 1090 اینترنت هست، نمیدونم نرم افزار هست. اونجا فشاره رو چجوری داشتی هندل میکردی؟ درس عبرت هایی که از خودم بود، درس عبرت هایی که از گذشتگانمون بود. میدونی اون مثال آینه ها یه جای هستش که شما قدرت نگاهت میتونه فقط تا 1 کیلومتر عقب‌تر باشه. یه جاهایی شما قدرت نگاهت رو جوری میکنی که بتونی تا 20 کیلومتر عقب‌تر هم ببینی. اوکی؟ من یکی از اشخاصی که خیلی جالب بهت بگم ازش توی چینج منیجمنت، توی مدیریت تغییر درس عبرت زیادی گرفتم توی دوران جوانتریم. به نظرت کیه؟ پدرت باز؟ نه. کی؟ ناصرالدین شاه. چه درسی گرفتی؟ شما وقتی که تاریخ زندگی ناصرالدین شاه بررسی میکنی خیلی جالبه. ناصرالدین شاه تنها پادشاه اون دوره معاصر ما هستش که بیشترین حکمرانی رو داشت. 50 سال حکومت کرد. و اولین پادشاهی بودش که ما الان که نگاه میکنیم توی تاریخ بررسی میکنیم خیلی میکس فیلینگ در مورد ناصرالدین شاه میگیریم. آدم خوبی بود، آدم بدی بود، دنبال توسعه بود، دنبال عقب گرد بود، مامانش کنترلش میکرد، غرب کنترلش میکرد، دوست داشت کشورش پیشرفت بکنه یا نه برعکس. چون که این واقعیت ناصرالدین شاه بود. دوگانگی بود. آدمی بودش که دوست داشت تغییر بکنه، سفرهای خارجی بره. گفته میشه ناصرالدین شاه مسلط به زبان فرانسوی بود یا صحبت میکرد، آلمانی رو داشت یاد میگرفت، انگلیسی رو تا حدود زیادی بلد بود. با اینکه زمانی که میاد از تبریز میاد به سمت تهران که سلطنت رو از پدرش بگیره، فارسی رو سخت صحبت میکرد. ولی چه تغییر آفرین. شخصی بودش که دوست داشت تغییر بکنه. دوربین رو آورد، تلگرام رو آورد یا تلگراف رو آورد، تلگرامه. آره. به ایران آورد. سفرهای خارجی شدیدی رفت. ولی همزمان نقطه ضعف ناصرالدین، درس عبرتی که من گرفتم این بودش که ترس‌های درونیش باعث شد که امروز وقتی که ما ناصرالدین شاه رو نگاه میکنیم میکس فیلینگ میگیریم. آدم توسعه گرایی بود یا آدم ترسویی بود؟ خودش تصمیم گیرنده نسبت به چینج بود یا مادرش نقش بازی کرد؟ نگاه میکنیم پیریودهای مختلف اتفاقات جالبی افتاد توی زندگیش. امیرکبیر اومد کمکش کرد، روی عرش نشست.
امیرکبیر آدم جنگجویی بود، سرکوب کرد، شورش هایی که توی کشور داشت شکل می گرفت. و صحبت از تغییر، از پیشرفت و کشور رو از اون حالت سنتی خودش میخواست خارج بکنه که شما میای یک والی میذاری روی فارس، ازش یه پولی رو پیش میگیری، حالا اون والی هر کاری میخواد بکنه روی هر بلایی که دوست رو سر اون استان مردم بیاره. اون 500,000 ریالی که پرداخت کرد به سلطنت هر جوری 1000 تا در آورد، 10,000 تا در آورد، 1,000,000 در آورد، میشه جونش. درست از این تفکر سنتی در آورد. در مورد خط ریل چیش میگن قطار صحبت میکرد، چون که اونجا داشت اتفاق میافتاد. در مورد اینداستریالایز کردن ایران صحبت میکرد، صنعتی کردن ایران صحبت میکرد. و یک جایی به بعد این سرعت صحبت‌های امیرکبیر و پیشرفت‌هایی که دنبالش بود رو ترس ایجاد کرد توی کی؟ توی ناصرالدین شاه و کشتش. این به من درس عبرت داد که یا اگر نگاهت رو به پیشرفته، صدت رو بذار باعث پیشرفت، از هیچی هم نترس، مسئولیتشو بپذیر، ببین چه نیازی هست و احتمالاً در مسیر چینج منیجمنت بازم شکست میخوری، بازم زمین میخوری، ولی بازم باید بلند شی، بازم اصلاح بکنی، ولی ترس توی وجودت باید صفر باشه. چجوری این ترس رو شکوندی؟ اعتقاد ایجاد کردم که سازمان ما نیاز به تغییر داره و اولین کسی که اون اعتقاده رو درونش توی خونش، توی رگهاش ایجاد کردم خودم بود که واقعا اگر این تغییرات توی سازمان اتفاق نیفته 2 سال دیگه سازمان کجاست؟ یعنی اومدی یه ستاره شمالی رو گذاشتی؟ ایجاد کردم. ترسشو ایجاد کردم. گفتم اگر ما تغییر نکنیم شکست میخوریم. پس شکست های ریز در راستای تغییر پذیرفته شدند. ولی اگر سازمان تغییر نکنه شکستی که میخوره دیگه از توش بلند نمیشه. تغییرات توی سیستم سازی ها و فرایندسازی و ساختارسازی و نواقص پیدا کردن و دیپارتمانت ایجاد کردن و بعدش اشخاصی رو 0 کیلومتر از دانشگاه باهوش استخدام کردن و آقای ایکس و خانم بچه‌هایی که تا به امروز کنار دستم هستن، مدیران رهبران شمشیرزن من هستن، اومدن وارد سازمان شدن، کنار دستم قرار گرفتن از پوزیشن های پایین سازمان. همون مسیری که خودت طی کردی کامل. فرستادمشون کارخونه یاد بگیرن. همون رو تکرار کردم، کپی پیست کردم تو خودشون. یه دونه مهندس وطن دوست بزرگ رو کردم خودم، بعدن کردم خانم محمد، آقای عباسزاد، آقای فلان، این اون بچه‌ای که میشناسید، تبدیلشون که اونها رو هم مسیر خودم رفتم، اونها رو هم براشون فرایند و فرصت‌ها رو ایجاد کردن. کارشناس وارد شدم، بعدن 3 نفر جذب کردم، از بینشون دیدم این خوب است، اون یار خوبه میتونه باشه، آوردمش، فرصت دادم، کردمش سرپرست، کردمش مدیر، کردمش فلان و با هم دیگه کمک کردیم سازمان در مسیر چینج مثل یک دریای طوفانی که یک کشتی بزرگی توش قرار گرفته متوقف نمونه و حرکتش رو انجام بده تا ساحل امن خودش رو پیدا کنه، تا ستاره شمار خودش رو پیدا بکنه، تا بدونه که حالا که الان این کشتی شکل گرفت و از طوفان خارج شد،
چینج اتفاق افتاد، مدرنیزه در سازمان اتفاق افتاد، سیستماتیک بودن سیستم اتفاق افتاد، از نرم افزار، از کاغذ تبدیل شدیم به نرم افزار، تفکر فرایند محور توی سیستم ایجاد شد، دیپارتمنت QI Quality Improvement ایجاد شد، بهبود مستمر ایجاد شد، دیپارتمنت استراتژی شکل گرفت، دیپارتمنت مارکتینگ شکل گرفت، دیپارتمنت فروش تغییر پیدا کرد، دیپارتمنت مالی مدل جدید خودش رو گرفت، فاینانشال دیپارتمنت واقعی شد، اکاونتینگ به تمام معنا اکاونتینگ شد، پروداکشن شکل گرفت، پرچسینگ شکل گرفت و اینها شدن محورهای حرکت و فراغ بال برای من به این که حالا یک سازمان درستی شکل گرفت. حالا من ویژنی که برای این سازمانی که شکل گرفت چی میتونه باشه؟ در این مقطع زمانی 5 سال که سازمان داشت شکل میگرفت، این فرایند تغییر 5 سال بله طول کشید. واه، چه جنگایی رو تجربه کردی؟ داخلی و خارجی. خارجی برای چی؟ چون که مقاومت بیرونی هم وجود داره برای تغییر درونی. چرا که نه علل خصوص وقتی که شما یکی از بزرگترین مشکل شاید الان آدم بهش میخنده و الان من به یک چیزی که افتخار میکنم موهای سفیدی که دارمه، چون که من از خیلی از مشکلات نجات داده این موهای سفید. اون موقع خب شما حساب بکن من 26 سالم بود، 27 سالم بود، حالا مدیر عامل گروه پلیمر بوشهر شدم، بلند میشم میرم استانداری، بلند میشم میرم اتحادیه، بلند میشم میرم فلان جلسه بیرون، جایی که پدرم قبلا میرفت. و الان هنوز توی اون جمع آدم‌هایی که همسن و سال پدرم یا بزرگتر از پدرم بودند اونها نشستند و من به عنوان رهبر سازمان خودمون، به عنوان نماینده شرکت خودمون دارم میرم توی اون جمع و خیلی بدم میومد از اینی که میگفتن ها آره راستی پسر آیه وطن الان پسرم تا هم بشین اون انتهای میز. حالا وارد جلسه شدی که شما توی اون جلسه بیزنست، کسب و کارت، برندت جزو تأثیرگذارهای بازارن، ولی چون سن و سالت کمه اون جلو در بشین شما به صحبتهای ما گوش بده. بعد از اون نگاه بدتره، پسر حاجی فلانی، اون برای من مشکل نبود. چون که پسر حاجی فلانی آیه مهندس وطن دوست برای من یک الگوه، افتخار میکنم که پسر مهندس وطن دوستم. ولی چیه؟ ولی نگاه دردآور دیگه، چون تو رو نمیبینن. آره فرزند فلان شخص بودن رو دارن میبینن. حالا اونجا اونی که تو بشین اون انتا و شما نمیتونی تصمیمی رو بگیری در جمعی که دارن تصمیم میگیرن که یک بخشیش تأثیرگذار در کسب و کار خودت و شما تو بازی نیستی، هستی بازی نمیدن، ولی بازیت نمیدن. چرا؟ چون که 26 سالته، 27 سالته. اینو چیکار کردی؟ اینا باعث میشدش که خب این فشارهایی که از داخل بود رو به علاوه فشارهایی که از بیرون بود رو من تبدیل بکنم به از درون خودم به یک انگیزه‌ای که اتفاقاً انگار چجوری شما میخوای خودت رو به خودت اثبات بکنی. خب میخوای بگی که اصلا اینجوری که میگن نیست، بعد متفاوت فکر کرد، من توانمندم، من میتونم، به اینها میخوام اثبات بکنم. هی توی اون فرآیند لج و لجبازی سوال کردی که فشارهای بیرونی، بله فشارهای بیرونی هم یه سری فشارهایی که مشابه این روی آدم اتفاق میفته و حالا مثلا به فرض مثال رقیبت میاد توی بازار یه سری حرکت‌های ناجوانمردانه میزنه به هوا، این کار این بچه است نمیفهمه چی به چیه، بعد شما وقتی که دوتا حرکت رو درست انجام میدی و طرف رو اصولی میشونی سر جاش، درک میکنن، اشخاص شروع میکنن درک کردن به این که
یه لحظه منتظر باش، شاید یکم باید یه جور دیگه نگاه کنیم و این خورد خورد به واسطه حالا هم افزایش سن، یک بخشش هم به خاطر سن پایین آدم. وقتی که سنش پایینه خیلی ریسک پذیرتره. شاید یکی از خوبیایی که توی اون مقطع زمانی اتفاق افتاد، دلیلی که این بنده خدا به من این حرف رو زد و گفتش که تو از اون دسته آدمایی هستی که اتفاقاً باید خیلی خوشحال باشی. چرا؟ چون که تجاربی که کسب کردی، اتفاقاتی که بعد توی زندگیت افتاد، توی سن کم تجربهش کردی. از اونها یاد بگیر، انگیزشون بکن، ازشون با عنوان نقطه قوت استفاده کن برای خودت که بتونی مسیر زندگی خودت رو بسازی. و اون نگاه به نیمه پر لیوان باعث شدش که خورد خورد تفکر این که حالا سازمان شکل گرفت، هم تیمیات شکل گرفتن، عرضم حضور شما که پوزیشن هایی که نیاز داری شکل گرفتن برای فصل بعدی این کتاب که شما داری می نویسی به عنوان نویسنده. حالا من بیام یه دونه ستاره شمال تعریف بکنم. برای اینکه بتونم ستاره شمال درست تعریف بکنم، اول باید خودم بفهمم معنای ستاره شمال چیه. چجوری میتونم ستاره شمال تعریف بکنم؟ اگر من ستاره شمال رو نشناسم، نمیتونم بیام وصفش بکنم برای همتیمیام. پس اول خودم باید درک پیدا کنم که یک ستاره شمال درست چجوری میتونه باشه. یک ستاره شمال چه خروجی ازش باید بگیری؟ اشتباهی که چرا میگم که هدف گذاری قبلیم اشتباه، اگر شما بیاید توی زندگیت هدف گذاری های مادی انجام بدی اشتباه. هدف گذاری ها باید معنوی باشن، باید معنا داشته باشن، باید استراکچر داشته باشن، باید شکل درست داشته باشن که هدف درستی باشه. چون که ستاره شمال هدف یا ویژن برای سازمان یا حتی شخصی فردی، من برای خودم در زندگی شخصی خودم اگر بخوام هدف تعریف کنم، ستاره شمال تعریف بکنم، شما میتونی دسترسی پیدا کنی به ستاره شمال؟ میتونی بهش دست بزنی؟ میتونی بهش برسی؟ پس شرط اول تعریف ستاره شمال این هستش که همیشه باید جلوت باشه، ولی الزاماً دستیافتنی نباید باشه. ولی اون چیزای مادی بهش میرسی. در مسیری که داری حرکت میکنی چشمت رو باید به ستاره شمال باشه. دستاوردها مادیات زندگیه. اینجا من متوجه شدم که ویژن محمد وطن دوست 21 22 28 18 19 ساله ویژن اشتباه بود، ایراد داشت. تو نمیتونی ستاره شمالت مادی باشه. یاد بگیری که ستاره شمال نباید دستیافتنی باشه. خونه دستیافتنیه، خونه بزرگتر دستیافتنیه. بعدش چی؟ خونه بزرگتر، بعدش چی؟ بازم میخونه یک انتهایی داره دیگه. ویژن بعد که تعریف میکنی برای خودت باید همیشه به شکلی باشه که حرکت به سمتش احساس امکان ناپذیر بودن توش نباشه. باید احساس بکنی که امکان پذیره، خیلی هم دست نیافتنی نباید باشه، ولی در واقعیت امر انتها نباید داشته باشه. خب الان چیه؟ ویژنی که داری چیه؟ و این باعث شدش که من اومدم اول شناختم مدل طراحی ویژن رو برای خودم شناختم و اومدم بر اساس اون فشارهای خارجی که به می اومد عرضم حضور شما که در این مسیر این واگن و این قطاری که داشت حرکت میکرد هی به من داشت اضافه میشد دیگه، به من محمد وطن دوست به عنوان یک انسان
داشت تجربه اضافه میشد، داشت علم اضافه میشد، داشت شفافیت ایجاد میشد. اولین مسئله که یاد گرفتم این هستش که در همون مسیر یادگیری سوالی که توی ذهنم شکل گرفت این هستش که اگر این لیوان پر از آب باشه، تا لب به لب آب باشه، میتونی توش آب بازم بریزی؟ سرریز میکنه. میتونی بریزی، سرریز میکنه. ولی آفرین. اول یاد گرفتم که این لیوان بازم میتونه پر بشه، هر چقدر که پر باشه، بعد خالی بشه که بتونه پر بشه. و شما برای اینکه پیوریتی آب رو بالا نگه داری باید یاد بگیری که هی هر چی که داری رو خالی بکنی که بتونی بیشتر پر بکنی، که بیشتر یاد بگیری، که بیشتر توسعه پیدا کنی. این لیوان اگر شما بهش نگاه کنی که اگر پر شد دیگه جا برای پر شدن نداره، اونجایی هستش که شما دیگه پیشرفت نخواهی کرد. ولی باید نگاهت رو عوض کنی که من این لیوان رو میتونم بیشتر پر کنم، بله، آب قبلی رو باید خالی کنم که دوباره پرش کنم، که بیشتر پرش کنم، که آب جدید پرش کنم. ستاره شمال باید جوری تعریف بشه که هی بتونه پر بشه، انتها نداشته باشه، همیشه بتونی در یک مسیری حرکت بکنی. یعنی میگی که حتی ستاره شمال یا اون ویژنی که طراحی داری میکنی یک چیزیه که به مرور زمان بر اساس تجربیات، ترسا، اتفاقات داخلی، اتفاقات بیرونی، چیزهایی که داری یاد میگیری هی داری بروزش میکنی. هی داری بروزش میکنی. ستاره همون ستاره است. ستاره شمال مثل این چراغی که الان بالا سر ماست باید نور بندازه توی مسیر حرکتت، نباید دستیافتنی باشه. و شما تصمیم هایی که داری میگیری در مسیری که انتخاب کردی برای رسیدن به اون نقطه بعدیت، استاپ بعدیت، استیشن بعدیت، دوراهی بعدیت رو فقط برات روشن بکنه. توی جلساتی که میرفتیم، توی جلساتی که بیرون از سازمان میرفتیم، یکی از جلسات یا چندین جلسه، شاید همه ماها، همه اشخاصی که توی کسب و کار هستن، اشخاصی که بیزنس اونرن، در بیزنس ها دارن کار میکنن به عنوان سمت‌های مختلف، در یک مقطع زمانی این جمله رو خیلی شنیدیم که اگر تحریم ها برداشته شد و رقبا وارد ایران شدن، شرکت های خارجی وارد ایران شدن، فاتحه همه ما خونده است و همه ترس فلان الی آخر که اگر برندهای خارجی وارد ایران شدن ما بدبخت میشیم. و همزمان یه جمله‌ای که به شدت توی کار توی ایران برای موتیویشن ازش استفاده میشد که think globally act locally، جهانی فکر کنیم، لوکالی انجام بدیم. این دو جمله برای من دوباره یه چیز شد، چی بهش میگن؟ یه موتور محرک مثل اون نه بود، مثل نعا بود. خب مثل اون نه اول بود، مثل این که تو بشین اون سر چیز بود. یه لج و لجبازی توی من ایجاد کرد، یک سماجتی توی من ایجاد کرد که اولا که چرا من باید از شرکت‌های خارجی بترسم؟ چرا باید منتظر شرکت‌های خارجی باشم؟ چرا باید خودکشی رو بپذیرم؟ چی باعث میشه که یک شرکت‌های خارجی میتوانند در زمین بازی من برای من تهدید بشن؟ چرا شرکت‌های خارجی باید تهدید بشن؟ چرا think globally act locally؟ چرا من بین المللی فکر کنم داخلی کار کنم؟ آیا موتور و محرک شرکت‌های خارجی لوکال کار کردن درون کشورهای خودشونه فقط؟ وگرنه شرکت‌های خارجی نمی‌شدن، شرکت‌های ابرقدرت نمی‌شدن، شرکت‌های اینترنشنال نمی‌شدن.
و چون که این فلسفه رو برای خودم ایجاد کردم که یک لیوان هیچ موقع پر نمیشه، به شرط که خالیش کنی دوباره پرش کنی، هی خالیش کنی دوباره پرش کنی. هی خودم رو خالی میکردم، نگاه میکردم که چیا رو بلدم، چیا رو اشتباه بلدم، چیا رو بلد نیستم. نگاه میکردم شرکت‌های خارجی، من بلد نیستم اینترنشنال کار کنم، ولی شرکت‌های خارجی چی کار کردن؟ شرکت PNG به عنوان یکی از غول‌های FMCG چجوری PNG شد؟ اکشن‌هاش چی بود؟ ساختارش چی بود؟ ویژنش چی بود؟ الگوهاش چی بود؟ تیمش چجوری بودن؟ آرکیتایپش چی بود؟ آرکیتکچرش چی بود؟ و الی آخر. و شروع کردم دوباره برای خودم یک موتور محرکی رو ایجاد کردم، سازمان رو منسجم کردیم، ستاره شمال رو مشخص کردیم که ما نمیتونیم منتظر بمونیم که شرکت‌های خارجی بیان وارد بشن. ما چیمون کمه؟ نه ما، همه برندهای ایرانی، در لبنیات، در سلوزی، در بهداشتی، در آرایشی، در همه صنعت‌ها رو که شما نگاه می‌کنی، ما در ایران هیچ چیزی کمتر از برندهای خارجی نداریم الا یه چیز. چه چیزی؟ نگاه دیسیپلین. الا دیسیپلین. ببین، همه دوست دارم موفق بشن. من فردا صبح به شما نقشه موفقیت یک نفر رو بهت میدم، میگم استیو جابز اینجوری موفق شد. این نقشه استپ های موفقیت استیو جابز. چند نفر میدونی که انقدر دیسیپلین داشته باشن که همه کارهایی که استیو جابز انجام داد رو به همون شکل و با کیفیت بهتر انجام بدن؟ اگر انجام دادی بیشک مثل استیو جابز موفق میشی. ساعت 6 صبح بیدار شو، مدیتیشنت انجام بده، کتابتو بخون، علمت رو افزایش بده، بدون که هیچ موقع پرفکت نیستی، بدون که همه چی رو نمیدونی، بدون که اگر رشد نکنی سر جات وایسادی و اگر سر جات وایسادی داری پس رفت میکنی، بدون که در مسیر موفقیت خطرات زیادی هست، ریسکای زیادی هست، ولی اگر اینها رو بپذیری موفقیت‌های زیادی کنارت میاد. بدون که اگر شکست خوردی آخر دنیا نیست. بدون که موفقیت دیسیپلین نیاز داره. چند نفر از ما در زندگیمون دیسیپلین شخصی برای خودمون ایجاد میکنیم. یک نفر اومد به کریستیانو رونالدو گفتش که من میخوام مثل تو موفق بشم. عصبی شد، گفت اصلا موفقیت یعنی چی؟ تو میخوای مثل کریستیانو رونالدو موفق بشی؟ من بهت همین جمله من بهت نقشه موفقیت کریستیانو رونالدو رو میدم. دیسیپلین داری به اندازه کافی که این نقشه رو بهبود بدی و عمل بکنی؟ مثل من ورزش بکنی، مثل من غذا بخوری، مثل من مدیتیشن بکنی، مثل من فلان بکنی، مثل همه کاری که من کردم رو تو حاضری بکنی؟ اگر حاضر شد، اگر دیسیپلین انجام دادن کل این کارها رو پیدا کردی در زندگیت، چرا میخوای ورژن بهتر خودت بشو؟ چرا موفقیت رو از من میخوای یاد بگیری؟ دیسیپلین داشته باش در زندگیت. الان سبک زندگی روزمره خودت چجوریه؟ صبح کی بیدار میشی چی کار میکنی؟ من ساعت 4:30 تا 5 صبح، بین 4:30 تا 5 صبح بیدار میشم. 10 دقیقه مدیتیشن انجام میدم. 1 ربع تا 20 دقیقه ورزش انجام میدم. دوشم رو میگیرم، لباسام میپوشم، میام سر کار. ساعت چند شده؟ ساعت 6:15. 6. بچه‌ها کی میان؟
7:30 تایم سازمانه، ولی دیگه هرچی خدا بده افتاده. نه 7:30. 7:30 بعضی از مدیران 8 میان، 7:30 میان. شبا هم ساعت 10 میخوابم. ساعت 5 که بیدار میشم از خواب تا زمانی که پشت میزم نرسم، به غیر از این که آلارمم رو خاموش بکنم که خیلی موقع بدون آلارم بیدار میشم، چون که ذهنم آماده است که ساعت 5 باید بیدار بشه، خودش پروگرام شده، نیاز به آلارم نداره که ساعت 5 بیدارش بکنه، ولی فقط آلارمم رو که اگر ست کرده باشم خاموش میکنم. دیگه دست به گوشیم نمیزنم تا اینکه برسم پشت میزم. به این دلیلی که شما مغزت در 1 ساعت اولی که از خواب بیدار میشی به خاطر حجم فرشنسی که توش ایجاد شده، حجم پاکیزگی و پالایشی که توش اتفاق افتاده در اون استراحتی 8 ساعت 7 ساعتی که شما شب داشته، باعث میشه که در یک یوفوریای یا در یک خلسه، در یک بهشتی هستش که به آسونی میتونه مثبت یا منفی پروگرام بشه. خیلی جاها مثبت‌های بیش از حد بده، خیلی جاها منفی‌های بیش از حد بده. خوشحالی‌های بیش از حد به عنوان شخصی که داری یک سازمان رو رهبری می‌کنه شاید یه جایی باعث بشه که از اون خوشحالیا یک سری اسمش رو چی بزنم، تصمیم‌هایی بگیری در اوج خوشحالی که شاید مناسب نباشه اصلا. در نتیجه اجازه نمیدم از زمانی که از خواب بیدار میشم تا زمانی که موتور مغزم واقعاً بالا اومده هیچ انرژی بیرونی به غیر از خودم به خودم تأثیر بذاره. یعنی چی؟ در حد اینکه حتی صبح که دارم میام رادیو روشن نمی کنم، موسیقی نمیذارم. مغزم باید در اون بستر خودش کامل بالا بیاد، تفکراتم، ایموشن هام، سنس گات فیلینگ یا وجودم، احساس درونم و انرژی دورم مغزم رو کنترل بکنه تا هیچ عوامل خارجی که بتونم در روز آگاه ترین تصمیم ها بدون اینکه ناخودآگاه ذهنم به واسطه فلان پست اینستاگرام، به واسطه فلان پیام واتساپ، به واسطه فلان اخبار توییتر پروگرام شده باشه به هر شکلی مرور میکنم. بعد از مدیتیشن، بعد از ورزش، بعد از دوش، در حین ورزش، در حین دوش، در حین رانندگی، در حین آماده شدن مرور میکنم کارهایی که باید بکنم در روز، ولی تصمیم گیری نمی کنی. تصمیم گیری نمی کنم. مرور میکنم اتفاقات دیروز رو مجدد، مرور میکنم که امروز چه تسکایی رو دارم، مرور میکنم که چه کارهایی رو اگر امروز آخر شب که دارم روزم رو مجدد مرور میکنم تیک بزنم به عنوان دان، خوشحال میخوابم، اونها رو در اولویت لیستم قرار میدم، اون اکشن ها و اون تسک ها رو، اون جلسات رو، روزم رو ارگنایز میکنم. توی این 2 ساعت 1 ساعت و نیم به خودم اجازه میدم که خودم باشم توی اون 2 ساعت و نیم و هیچ نقابی روی صورت من و هیچ چی بهش میگن ماسکی روی صورتم قرار نگیره. چون شما میدونی ما انسان ها از زمانی که شروع میکنیم با همدیگه اینتراکت کردن یاد گرفتیم از کوچیکی که هی ماسک های مختلف روی صورتمون بذاریم. خوشحالی ولی خودت ناراحت نشون میدی،
ناراحتی ولی خودت رو خوشحال نشون میدی. درد داری ولی نشونش نمیدی که کسی آتو نگیره ازت. خشمگین هستی، قورتش میدی که کسی بهت گیر نده. به خودم فرصت میدم که هیچ نقابی روی صورتم نباشه. توی اون 2 ساعت خودم باشم. خودشناسیه که میگی همین. آره همین، به همین سادگی. تو صحبتت چند بار به برنامه ریزی و پروگرام کردن ذهن اشاره کردی. میشه باز کنی ببینم اصلا داری در مورد چی صحبت میکنی؟ خیلی آسونه. یعنی واقعا کار سختی نیست، به شرط اینکه همون دیسیپلین رو داشته باشی. اول با خودت صادق باشی. اولین شرطش این است که خودت با خودت صادق باشی. میدونی من وقتی یه کار اشتباهی میکنم، بعد که با خودم صادقم، شب که میرم خونه، شبم رو هم به این شکل تموم میکنم که آخر شب نیم ساعت قبل از اینکه بخوابم روزم رو مشابه یک فیلم مرور میکنم. همه اکشن هایی که اتخاذ کردم. و اونجا قضاوت شروع میشه. خودم رو شروع میکنم قضاوت کردن. خودم رو قضاوت میکنم. اول با خودم صداقت پیدا میکنم. با خودم تصمیم گرفتم از یک جایی به بعد زندگیم که برای اینکه بتونم هی ورژن بهتر خودم بشم، شرط اولش این هستش که ورژن فعلی خودم رو باید بشناسم. اگر ورژن فعلی خودم رو به دروغ بشناسم، ورژن جدید من هم روی اون دروغ ساخته میشه. اگر ورژن فعلی خودم رو با صداقت محض بشناسم، اشتباهایی که کردم رو بپذیرم، خودم رو قضاوت بکنم، خودم رو یه تنبیه بکنم، اینجوری میگم این کار بدی بود. اینجا نباید این حرف رو میزدم. اینجا نباید اینجوری فلان شخص رو قضاوت میکردم. اینجا باید درک پیدا میکردم نسبت به ایموشن فلان شخص. اینجا باید این احساسات فلان رو قبل از احساسات خودم میذاشتم. اینجا باید نیاز فلان رو قبل از نیاز خودم میذاشتم. اینجا باید نیاز سازمان رو قبل از نیاز فلان شخص میذاشتم. اینجا باید فلان اکشن رو به این شکل بهتر به نفع سازمان میگرفتم. اینجا باید این تصمیم رو در راستای رسوندن سازمان یک گام جلوتر، یک روز جلوتر به هدف گام بعدیمون، به استپ مرحله بعدیمون، این تصمیم باید به این شکل بهتر میگرفتم. این قضاوت‌ها و این گفتگوی خودم با خودم در مغز خودم، در ناخودآگاه خودم، و جاهایی که خوب بودن به خودم یه باریکلا میگم. سلبریت کردن موفقیت‌های کوچیک، تنبیه‌های کوچیک و تنبیه‌های کوچیک. اینجا این کار اشتباه بود. این مغزم رو دارم پروگرام میکنم. بار دوم اگر اون اشتباه افتاد، میدونی چه اتفاقی میفته؟ من خودم از خودم شرم زده میشم. یعنی احساس جاجمنت یا قضاوت خودم به خودم میشه احساس شرم خودم در مقابل خودم. و چون که مغز در آسایش کامله، چون که میدونه کسی نیستش که داره قضاوتش میکنه، این خودش هست که داره خودش رو قضاوت میکنه، چه اتفاقی میفته؟ تو داری خودت رو پروگرام میکنی. خب این سخت نمیکنه ماجرا رو؟ چجوری؟ تو هر لحظه، هر شب داری روزتو مرور میکنی، خطاات رو داری نگاه میکنی، دائم در حال اینی که این میتونست اینطوری بهتر بشه. یعنی پاتو جای محکم نمیذاری. چرا محکم نمیذاری؟ چرا؟ دائم احساس این رو داری که ممکنه بلغزه، یعنی اطمینان خاطره رو اونجوری که مرور نکنی نمیسازی، یه جنس دیگه ای داری تجربه میکنی. اون اطمینان خاطره اتفاقاً به خاطر چی ایجاد میشه؟ به خاطر اینکه تو
داری مطمئن میشی هر لحظه، هر شب از کل اکشن های اون روزت. اینجا اون ویژنه داره بهت کمک میکنه. آفرین. ببین شما یه ستاره شمال داری که مسیرت داره برات مشخص میکنه. یه تیم سالم داری کنارت که داره کل وزن رو با شما برمیداره که هدایت بکنه به سمت اون. حالا میشی شما، نقش شما در این چرخ دنده ها. و وقتی که من یک ورژن بهتر خودم رو فردا صبح بتونم ارائه بدم از خودم، ببین سخته. شما دوچار یک اشتباه‌های تکراری میشی، اون میشه دیسیپلین، میشه همون دیسیپلینی که در موردش صحبت کردم. اگر دیسیپلین داری، ناامید نشی ولی شرم زده بشی از خودت، جاج بکنی ولی سعی کنی تکرار نکنی، ایموشن هات رو تقویت بکنی و از تنها ایموشنی که تا جایی که میتونی دوری کنی ناامیدیه. توی کل این ماجرا ناامید نشی. چرا؟ چون که فردا یک روز بهتریه. بعد از هر شب تاریک یک روز روشنیه. این جمله های انرژی بخشن به خودت القا بکنی، ولی دیسیپلین اینو داشته باشی که خودت رو قضاوت بکنی، بیفتی در فرایند اصلاح. فرایند اصلاح سر یک سری از اشتباه ها 2 ماه طول میکشه، سر یک سری اشتباه ها 1 بار تموم میشه، سر یک سری اشتباه ها 1 سال طول میکشه که اصلاح بشه. عادت های سرطانی، برطرف کردن این عادت های سرطانی، میگن که شما ایجاد یک عادت خوب خیلی آسان تر از برطرف کردن یک عادت سرطانیه. باید بپذیری که یک انسانی، احتمالاً دوباره خطا میکنی، ولی اگر خطا کردی تنبیه بکن خودت رو و از اشتباهت شرم زده بشو. 2 تا سوال دیگه وجود داره. سوال اول میپرسم، بعد میرم سمت جمع‌بندی، بعد جمع‌بندی سوال دوم میپرسم. کوزی کورنر، جایی که فکر میکنی خلاق ترین حالت ممکن خودت هستی کجاست؟ آیا تو اون بازه 1.5 ساعت 2 ساعته اول صبح که اجازه ورود چیزی رو ندادی به خودت؟ میدونی خلاقیت چیزی هستش که به نظر من نه زمان نه مکان باید محدودش بکنه. خلاقیت، الهام نکاتی هستند نه زمان دارند نه مکان دارند. شما میبینی که یه سری اشخاص بزرگترین ایده هایی که به ذهنشون رسید یه دفعه میبینی که زیر دوش حموم بوده. پس ذهنت رو محدود نکن که کجا اون کوزی کورنرت، کجا اون خلاقیت کجا میتونه اتفاق بیفته. ولی اون چند ساعت صبح از دیدگاه من به من چی داره میده؟ به من داره این فرصت رو میده که بتونم کل روزم رو یک کوزی کورنر بکنم. یعنی چجوری یک نرمش قبل از ورزش است؟ داری گرم میکنی کامل. دارم خودم رو گرم میکنم که بیام کل روزم رو از ساعت 7:30 صبح تا ساعت 10 شب که میخوام بخوابم تا 9:30 شب تا 10:30 شب تا 10 شب کوزی کورنر من بشه. پس اینطوری کیفیت تصمیم گیریات رو هم بالا نگه میداری. امیدوارم. خیلی جالب شد. بریم سمت جمع‌بندی. مهمترین مسئله‌ای که برام وجود داشت، علامت سوالی که پیش روم بود، این بود که ببینم یک نفری که در جایگاه تصمیم گیرنده برای یک سازمانی که 110,000 تا نیرو داره، از لحاظ سایز اندازه کل کشور
بخشای مختلف حضور داره، توی صنایع مختلف حضور داره، بود که بدونم چجوری داره فکر میکنه، چجوری داره زندگی میکنه. این فشاری که تک تک تصمیم گیری هاش داره تأثیر میذاره روی حداقل 400,000 نفر، 500,000 نفر به صورت مستقیم. چجوری داره با فشارها، استرسها مواجه میشه، اینطوری برداشت کردم که محمد وطن دوست برای اینکه بتونه تصمیمات خودش رو جوری اتخاذ کنه که استرس‌زا نباشه براش، اومده یک ویژنی رو ترسیم کرده، تصویر کرده. در مورد این صحبت کردیم که خب حالا این ویژنه رو که جلوت گذاشتی چه کار داری میکنی که تو مسیرش بتونی راه بری، ادامه بری. یک مثال خیلی جذاب رو برامون زدی. در مورد اهمیت گذشته صحبت کردی، در مورد حال صحبت کردی و در مورد آینده. چون لحظه ما در لحظه داره تبدیل به گذشته میشه، کمرنگ و کمرنگتر میشه تأثیر این حال. میمونه این گذشته و آینده. گذشته ما چیه؟ گذشته ما اون تجربه زیستمونه، اون وقایعی که برامون اتفاق افتاده، اون درس هایی که گرفتیم. و آینده ما اون آینده‌ایه که ویژن ما جلوه، هدف ماه و داریم به سمتش میری. وقتی سوار یه ماشین هستی و میخوای درست رانندگی کنی و میخوای سالم به جلو پیش بری و به اون آینده یا ویژنت برسی، باید گهگاهی چک کنی گذشته رو، با آینه های بغل، آینه جلو، عقب رو نگاه کنی تا نتونی، تا رد نکنی، تا دوباره خطاهای خودت رو تکرار نکنی. تو مثالی که زدی گفتی که میزان نمایشی که توی راننده از گذشته داری 5% و 95% رو به جلوه. برای همین ارزش گذشته برات میشه فقط نگاه کردن و یادآوری و مرور اینکه از چیا گذشتم، چه چیزهایی در این گذر یاد گرفتم و چه کمکی میتونم بگیرم از این چیزهایی که یاد گرفتم برای رسیدن به هدفم یا ویژنم یا آینده. اینطوری داری خودت رو در لحظه تصمیم گیری بالانس نگه میداری. اومدیم گفتی خب بریم حالا دقیق تر بشیم، ببینیم این ویژنه اصلا چیه، چجوری شکل گرفته، چه چیزی هست. برگشتیم به محمد 16 ساله که چون اولین نه جدی زندگیش رو از مادرش شنیده، این تصویر تو ذهنش شکل میگیره که من باید مدلی زندگی کنم که دیگه نه نشنوم، قدرت تبدیل به بله کردن نهای زندگی خودم داشته باشم. از همون 16 سالگی میره پمپ بنزین عمو شروع میکنه کار کردن، از پایین ترین مقطع رشد میکنه چون از بستر و خانواده‌ای داشته میومده که همه کارآفرین بودن، ارزش آفرین بودن. نگاهش نگاه سرمایه گذاری بوده همیشه. توی همون عالم 16-17 سالگی پولی که خلق کرده بوده رو یک بخشش رو تقسیم کرده بوده برای تفریح و لذت‌های خودش، یک بخشش رو برای هزینه‌های روزمره‌اش و یک بخش عمده‌ایش رو به عنوان یک سبد یا حالا برای مثال استخر گفتی، یک استخری برای رشد دادن زندگی و ایجاد نقدینگی. اومدیم جلوتر دیدیم که توی یک فرایند 4-5 ساله آهسته آهسته میرسه به یه نقطه‌ای که میتونه خیزهای بلندتر برداره. توی یکی از این خیز برداشتن‌ها توی 22-23 سالگی
دوچار یک لغزشی میشه، دوچار یک خطایی میشه، به خاطر اینکه به خودش اطمینان بالایی داشته، به خاطر اینکه اعتماد بیش از حد داشته، به خاطر اینکه بازی رو بلد نبوده، آگاهیش نسبت به اون فضا و کسب و کار کمتر بوده، یک اقدام بیزنسی رو انجام میده که شکست میخوره. یک خطایی رو میکنه که در عالم 22 سالگی تمام اون اندوخته 6-7 ساله خودش رو از دست میده. هیچ مغروزم میشه، مغروز به بانک، به افراد مختلف. ولی باز دوباره چون نگاه انداخته بوده از یک زیرساخت خانوادگی می اومده که اخلاق توش اهمیت داشته، مسئولیت پذیری وزنه سنگینی بوده، مسئولیت رو میپذیره. با اینکه از لحاظ قانونی میتونسته از زیر بارش فرار کنه، ولی میاد میسته و تمام اون بدهی خودش رو هم تسویه میکنه و حالا اون جوون 16 ساله‌ای که یک زمانی ویژنش این بوده که من باید برم سمت این که برای خودم پول داشته باشم، برای خودم بیزنس بزرگ داشته باشم، خودم کسی بشم مثل پدرم، به جایی میرسه که اون تصویر هم مخدوش میشه. ترسای زیادی رو تجربه میکنه، ناامیدی رو تا جایی تا حدی تجربه میکنه تا میرسه به یک نقطه جالبی. یک دوست خانوادگی میاد حواس محمد 23 ساله رو به بخش پر لیوان متمرکز میکنه، جمع میکنه. محمدی که یک فشار سنگینی رو داشته روی خودش تصور میکرده، روی خودش گذاشته بوده که من اومدم این همه سال کار کردم، اینطوری شد، این شکسته شد، این فلان فلان اتفاقها افتاد، میاد با عوض کردن نظرگاهش، زاویه دیدش، چیزهایی که از این تجربه به دست آورده رو شروع میکنه یاد گرفتن و تازه به جایی میرسه متوجه میشه که 3 سوال برش ایجاد میشه. آیا کل زندگی من این بود؟ آیا من میخوام روی اون خطا و اشتباهه فقط متمرکز بشم؟ وقتی جلوتر دارم نگاه میکنم قراره کجا برم؟ چه کار بکنم؟ شروع میکنه سوالهای جدید اون رو به سمت این بردن که تصمیمات جدید بگیره. تصمیم جدید چی میشه؟ پدر، خانواده، منی که هیچ وقت تصور نمی کردم برگردم ایران، منی که حتی برگشت به ایران رو تا الان شکست میدونستم، حالا حاضرم برگردم ایران. نه تنها برگردم، حاضرم برم پایین ترین رده سازمانی توی کسب و کار خانوادگی که داریم شروع کنم کار کردن، چون فهمیدم بعد از 6-7 سال کار کردن هیچی بلد نیستم. حالا آماده اینم که تازه همه چیز رو از نو یاد بگیرم، همه چیز رو از نو بسازم. اما چه چیزی رو بسازم؟ هنوز نمیدونم. برمیگردی ایران، به کمک پدر تک تک جایگاه سازمانی، زیر و بم دستگاه‌ها، خطای تولید، صنایع، آدم‌ها، همه چیز رو شروع می‌کنی به صورت عملی تجربه کردن و یاد گرفتن. در مسیر یادگیری متوجه میشی که تیم و همراه داشتن چقدر اهمیت پیدا میکنه. متوجه میشی که گذشته سازمان رو شناختن چقدر مهم میتونه باشه. تأثیر افراد بیرونی و نگاه‌های بیرونی رو درک میکنی. پیشتر میای بعد از 1.5 سال که زیر و بم کل سازمان رو یاد گرفتی، پدر بهت میگه بیا بشین کنار من، قرار نیست تو کاری کنی، قرار فقط ناظر باشی. و توی یک بازه زمانی 1.5 سال
غیر مستقیم بدون اینکه خودت متوجه بشی شروع میکنه ذهنیت دادن بهت، شروع میکنه مدل فکریت رو آماده کردن. بدون برنامه ریزی قبلی چشم به هم میزنی، میبینی ظرف 3 سال چیزهایی که باید یاد میگرفتی رو یاد گرفتی، همون چیزی که اول متوجه شده بودی. و توی بخش دوم مدل فکر کردن سازمانی برای اون سازمان، مدل تصمیم گیری، مدل کار کردن، فرایندا، مدل آدم‌ها، گفتگوشون، به قول معروف اون سافت اسکیلایی که احتیاج داری رو شروع می‌کنی توی این 1.5 سال با آزمون و خطاهایی که با پدرت داشتی، با نظرت رو پرسیدن، اشتباه دیتا بهت دادن تا ببینه آیا برمیگردی بگی به نظر من این اشتباهه یا نه، یاد گرفتن. و در یک مقطعی اعلام میشه که من دیگه به عنوان مهندس وطن دوست نیستم، تصمیم گیرنده نیستم، رهبر این سازمان نیستم، پسر من قراره بیاد این رهبری رو به عهده بگیره. رهبری که هنوز ویژن نداره. اینجا برای من سوال شد که استرس ها رو چی کار کردی؟ ترس ها رو چی کار کردی؟ باز کردی. ماجرا رو کامل باز کردی. گفتی که ورود من به سازمان چون داشت یک نگرش و نگاه و یک انرژی جوان رو به یک سازمان نزدیک به 30 سال وارد میکرد، نیازمند تغییرات بود. بنیادی، سیستماتیک، از لحاظ ساختار سازمانی، از لحاظ فرایندا، از لحاظ نرم افزاری، سخت افزاری. حتی توی یک بازه زمانی 5 ساله شروع کردی این تغییرات رو آهسته آهسته انجام دادن. 2 ترمز جلوی راهت بود. یکی ترمزهای درون سازمانی که عموماً افرادی بودن که سن و سالشون حتی بیشتر بود، مدل فکر کردن و نگاهشون مال گذشته بود، مال دورانی بود که پدر مسئولیت رو داشت. و 2 ترمزهای بیرونی. ترمزهای درونی رو با آهسته آهسته اضافه کردن و ساختن تیم‌های هم نظر با خودت، هم دیدگاه با خودت، افرادی که برای ساختن ویژنی که در موردش صحبت کردی به کمکشون احتیاج داشتی. اون راهنماهایی که بغل تو توی اون رالی که داشتی شرکت میکردی قرار بود بشینن و برات نقشه بخونن و بیان بهت بگن که آقا این مسیر رو میخوایم بریم، چنین چیزهایی پیش رومونه، چه کار میخوای کنی. شروع کردی اونها رو شناختن، شروع کردی اونها رو آموزش دادن. توی مثالی که زدی تعریف کردی برامون دقیقا همون مسیر خودت رو با اون تیمی که ساختی طی کردی. اونها رو هم از پایین ترین و جزئی ترین بخش ها آهسته آهسته رشد دادی تا تیم مدیریتی رو شکل بدی، تا تیم مشاوره‌ای رو کنار خودت بسازی که تازه با هم برید سمت خلق یک ویژن سازمانی و ویژن فردی برای خودت. با تعویض این تیم‌ها فشارهای درون سازمانی بالانس شد. فشارهای بیرون سازمانی چیکار کردی؟ اول از همه که من اصلا فکر نمی‌کردم مقاومت بیرونی هم باشه. مثال زدی، گفتی که به عنوان یک سازمان قدرت داشتی ولی به خاطر اینکه جوان بودی جدی گرفته نمی‌شدی. به جای اینکه فرصت حرف زدن بهت بدن، صندلی ته اتاق نزدیک در رو بهت میدادن و یک سری آدمی که سن و سال دارتر بودن جدی نمی گرفتنت. با دستاوردهای سازمانی خودت، با نشون دادن کاری که این تفکر جدیدی، نگرش جدید میتونه انجام بده،
کاری کردی که نظر اونها عوض بشه. هیچ. از اون صندلی ته اتاق بیارن صدر مجلس بنشونن. حالا صنفی اگر میخوان تصمیم بگیرن نظرت رو بخوان. حالا تویی که به اونها حتی داری دید میدی، ویژن میدی، نظر میدی در اشل کل صنعت. جلوتر اومدیم گفتیم خب این فرایند که طی کردی ویژن محمد وطن دوست و سازمان وطن زرین چیه؟ 2 جمله رو مخت بود. یکی این که میگفتی اول از همه اون کمیته بیرونی، اون افرادی که توی صنعت درگیر بودن نگران بودن، میگفتن آقا اگه این تحریم برداشته بشه، کمپانی‌های بین‌المللی وارد ایران بشن، دیگه ما هیچ چیزی برای ارائه نداریم. این باعث نشد ترس به وجودت بیفته. چی کار کردی؟ اومدی نگاه کردی ببینی چه نقاط ضعفی داری در برابر اون محصول برند بین‌المللی، اونها رو بهتر کردی تا حدی که بذارید من خودم اعتراف کنم توی تستی که برای نوار بهداشتی پنبریز من طراحی کردم به عینه دیدم که بزرگترین، پرفروشترین، شناخته شده ترین برندهای نوار بهداشتی، پد بهداشتی جلوی پنبریز کم آوردن. یعنی از لحاظ کیفی محصولی که تولید کردی حالا حرفی برای زدن و ارائه داشت. موضوع دومی که خیلی رو مخت بود و اذیتت میکرد یک چیز ریشه‌ای‌تر و عمیق‌تر بود. همه داشتن میگفتن که جهانی فکر کن ولی بومی عمل کن. اومدی گفتی که کی گفته باید اینطوری عمل کرد؟ چرا ما نباید جهانی هم عمل کنیم؟ جهانی فکر کنیم، جهانی هم عمل کنیم. برگشتی نگاه کردی ببین که خب برای این کار چه چیزی احتیاج داری؟ گفتی تفاوت ما با سازمان‌های بین‌المللی، با مجموعه‌هایی که کل دنیا میشناسنشون توی یک موضوع: دیسیپلین ندارن. بحث این شد که حالا من اگه میخوام توی سازمانم دیسیپلین بیارم، لازمش اینه که اول از همه توی زندگی خودم این دیسیپلین رو وارد کنم. اینجا رسیدیم به سبک زندگیت. محمد وطن دوست 4:30 تا 5 صبح از خواب بیدار میشه، مدیتیت میکنه، خودش رو از ورود دیتا دور نگه میداره، ساعت 6:15 وارد سازمانش میشه، 7:30 تا 8 همکارانش قراره بیان، اولین نفر خودش با میشه میره سازمان و توی یک بازه زمانی 2 ساعته ذهنش رو آماده نگه میداره برای روزش، برای کاری که میخواد استارت بزنه. در مورد اهمیت اون 2 ساعت صحبت کردی. گفتی اون 2 ساعت اگر ورودی داده داشته باشه ممکنه ذهنیت من رو برنامه ریزی کنه، ممکنه من رو خوشحال نگه داره، بیش از حد خوشحال کنه یا بیش از حد ناامید کنه و تأثیر میذاره این حس و حال من روی تصمیم گیری های روزم. برای همین فیلترش میکنم. روزش رو میرسونه به ساعت مثلا 8 شب، کارو تمام میکنه، میره خونه، توی بازه 9:30 10 شروع میکنه مرور کردن روزش با این نگاه که قضاوت کنه چه کارهایی رو انجام دادم و میتونستم بهتر انجام بدم، چطور میتونستم بهتر انجام بدم، چه کارهایی نباید انجام میدادم، چه چیزهایی رو باید انجام میدادم و انجام ندادم. دائم با مرور کردن شروع میکنه کیفیت روندن خودش به عنوان راننده اون ماشین سازمان بالاتر بردن. با اضافه کردن دیسیپلین فردی به خودش، با آهسته آهسته متوجه شدن ویژنی که برای سازمان خودش در نظر گرفته، برای شخص خودش در نظر گرفته،
حالا میتونه تصمیم گیری های خودش رو به دور از اون اضطرابی که کاری که من میکنم ممکنه روی 10% جمعیت این کشور تأثیر بذاره بگیره. در مورد خود اون ویژن صحبت کردیم که چه ویژگی هایی باید داشته باشه. برام باز کردی که هر جایی که ما ویژن خودمون رو، ستاره قطبی خودمون رو، ستاره شمالی خودمون رو از جنسی بذاریم که دستیافتنی باشه، ما با رسیدن بهش احساس گمراهی میکنیم. با رسیدن بهش میرسیم یه نقطه‌ای که خب من اینو رسیدم، حالا باید چیکار کنم؟ دقیقاً تموم شد. برای اینکه این اتفاقو تجربه نکنی، خواه ناخواه باید بری سمت این که چیزی رو به عنوان هدف یا ویژن قرار بدی که دست نیافتنی باشه، نه خیلی دست نیافتنی و رویایی، دور از دسترس باشه. اینطوری نباشه که دستو دراز کنی و برداری به دستش بیاری تموم بشه. و 2، باید از جنسی باشه که تو بتونی هی بروزش کنی، پویایی درش باشه. یه مثال خیلی جالبی زدی، گفتی که این لیوان یه حدی بیشتر ظرفیت و گنجایش آب رو نداره. اگه من بخوام آب بیشتر روش بریزم سرریز میشه. تو باید آمادگی سرریز کردن خودآگاه داشته باشی. باید جایی که ببینی آقا تأثیری نداره پروندهشو ببندی بذاری کنار. نه تنها توی بخشای سازمانی که حتی توی بخشای فردی خودت. یه مثال خیلی جالبی زدی، گفتی که یادگیری ها، چیزایی که تو تجربه زیسته بهت اضافه میکنه، دوره های مختلف بهت اضافه میکنه، تا زمانی که نتونی بیای ببری سمت این که کمک بگیری ازش برای خالی کردن این، فقط میشه علوم، فقط میشه چیزهایی که یاد گرفتی. برای این که بتونی ازش واقعا تو مسیر زندگی خودت، تو مسیر کاری خودت استفاده کنی، لازمش اینه که تبدیلشون کنی به خرد. خرد یعنی چی؟ خرد یعنی در لحظه آنچنان سوار خودت و اتفاقات و پیرامون خودت بشی که بتونی اون داده های آموزشی، اون چیزهایی که تجربه کردی رو تبدیل کنی به عمل کرد، تبدیل کنی به خروجی هایی که تو رو کمک کنه برای رسیدن به اون جایگاه و هدفی که داری. در مجموع بخوام بگم، من از این گفتگو 2 ساعته اندی خودمون متوجه شدم چیزی که امروز محمد وطن دوست برای خودش و مجموعه وطن زرین که قبلا پلیمر بوشهر بوده، شیلات بوشهر بوده، پنبریز بوده، نمیدونم سازمانهایی که توی ایران میشناسن، چند تا رو اگه دوست داری خودت هم مثال بزن اسپاده، اینها بوده ترسیم کرده، اینه که محمد وطن دوست به عنوان یک ایرانی سازمانی جهانی رو خلق کنه که بعد از 100 سال، اصلا 150 سال، وقتی که خواست چشم خودش رو ببنده، به قول خودت یه مشتی رو روی زمین، یک اثری رو از خودش باقی گذاشته باشه و رفته باشه. چیزی به نظر جا موند که بخوای بهش اشاره کنی، یادآوری کنی؟ جنبندی خیلی قشنگ گفت، جامع، همه چی در کوتاه‌ترین ورژن ممکن. خیلی عالی. قربونت برم. سوال آخر، دوست داری این گفتگو رو به چه کسی تقدیم کنی؟ به اولا شاید هر شخصی که امروز به خاطر شرایط جامعه‌مون، شاید به خاطر وضعیتی که داره تجربه میکنه، خواسته یا ناخواسته، به یک ناامیدی رسیده. چون همونجوری که گفتم تنها ایموشنی که شما ازش باید سعی کنی که دوری بکنی احساس ناامیدیه.
خیلی جا شاید میگن که ناامیدی خوبه چون که باعث رشد میشه. من اعتقادم این هستش که ناامیدی اتفاقاً خیلی جاها باعث نابودی میشه در اشخاص. در نتیجه دوست دارم این رو تقدیم بکنم اول به هر شخصی که احساس میکنه توی شرایط فعلی و فشارهایی که شاید خیلیا متحمل هستند، این که هیچ موقع آخر دنیا نمیرسه تا آخر دنیا برسه. تا زمانی که آخر دنیا نرسید بجنگ. فقط توی پرانتز دوست دارم که چند تا از کتاب‌هایی که خیلی بهم کمک کرد توی این مدت زمان و فکر میکنم خالی از لطف نباشن مطرح کردن اسمشون رو، خب یکی از کتاب‌های مورد علاقه من و کتاب‌هایی که به نظرم خیلی کمک میکنه اگر درک درستی ازش پیدا کنیم علم رو تبدیل بکنه به خرد توی ماها، کتاب هنر جنگ هستش. شاید خیلی ها خونده باشن، شاید خیلی نخونده باشن، ولی کتابی هستش که من خیلی دوستش دارم به چند دلیل. به این دلیلی که به شما در عین آرامش، در عین صبوری، در عین کنترل یاد میگه چجوری باید بجنگی و خیلی جا به شما یاد میگه چجوری نجنگی. بله. یعنی الزاماً جنگ نیست. در نتیجه چیزی که فکر میکنم که در شکل گرفتن کاراکتریستیک من خیلی نقش داشت کتاب هنر جنگ بود، چون که سعی میکنم که بجنگم، برای همه چی بجنگم. کتاب دومی که خیلی دوستش دارم، کتاب سختی بود، چندین بار مجبور شدم بخونمش که بتونم درست درکش بکنم، کتاب مدیتیشن از مارکس اورلیوس. تأملات. آره، تو ایرانی فارسی ترجمه شده. آره، خیلی کتاب خوبیه و اون هم به ما یاد میده که به نظر من درک بکنیم دنیای ما یک دنیایی هستش که ما میسازیم. عمیقاً وقتی که بهش فکر میکنیم متوجه میشی که ناامیدی معنای زیادی نداره. در نتیجه هیچ موقع ناامید نباید بشی. یه کتاب سوم و آخر که خیلی اونم دوست دارم، قدرت، حالا ترجمهش میشه مرد ولی نه به معنای مرد، به معنای انسان. قدرت انسان. این انگلیسی چیه؟ Power of Man. عرضم حضور شما که کتاب خیلی باحالیه. کتابی هستش که اون هم به شما انگار چجوری یک نوری رو میندازه روی درون شما بدون اینکه زیاد شاید وارد اون مباحث خودشناسی بشی، جرقه‌های ذهنی ایجاد میکنه که شما خودت رو چجوری باید بشناسی. یکی از نکات خیلی جالبی که یاد گرفتم این بودش که این رو به عنوان جمله آخری میگم و تموم میکنم صحبتام رو. میگه که شما توقع داری که موفق بشی ولی حاضر نیستی سرمایه گذاری کنی برای موفقیتت. و سرمایه گذاری الزاما سرمایه گذاری پول نیست. چند نفر دیدی که روی مدل دست دادنشون سرمایه گذاری میکنن که چون دست بدن؟ نقطه شروع هر ارتباطی. چند نفر از شما روی مدل فن بیانت سرمایه گذاری کردی؟ موفقیت پکیج کل این هاست. سرمایه گذار وقت بذار که من چجوری دست بدم، دست دادن موفقیت آمیزی باشه، حس قدرت، حس موفقیت رو توی دست دادنم انتقال بدم.
و شما به ریزترین مسائل ذهنت رو درگیر میکنه. در نتیجه دوست دارم که این صحبت‌ها کمک کننده باشه، همون جوری که برای من خیلی جاها اشخاص مختلفی در زندگی من به عنوان نقاط عطف قرار گرفتند. شاید تونستن که شاید نه توی اون لحظه، شاید در لحظه‌های بعدی وقتی که فکر کردم نسبت به حرف اون اشخاص، وقتی که عمیق‌تر شدم نسبت بهش، وقتی که رسیدم به یک جایی که مجبور شدم از اون حرف با حتی خیلی جا درس عبرت بگیرم، دوست دارم که به همون شکل که سری اشخاص در زندگی من تونستن نقاط عطفی باشن برای هر کسی که دنبال موفقیت هست بدونه که دیسیپلین نیاز داره، دنبال رشد هست و بدونه که باید تلاش بکنه و موفقیت انفرادی به وجود نمیاد، در نتیجه باید تیم بسازه. هر کسی که میخواد از یک زندگی روتین خارج بشه نگاه بکنه کجاش روتین شد. هر جایی که میخواد هر کسی که میتونه دنبال این هستش که یک ارتباط سالمتری رو با مافوقش، با همکارش، با مادرش، با پدرش، با خانومش ایجاد بکنه، بدونه که اون ارتباط سالم خیلی جاها منشأش، نقطه شروعش یا اینیشیشنش شاید از درون خودش باشه. و امیدوار هستم که زیادگویی نکرده باشم، ولی تونسته باشم که لپ مطلب این که چه چیزهایی به من کمک کرد رو گفته باشم. قطعاً به نظرم میتونه انگیزه بخش و مفید باشه. محمد جان واقعا ممنونم ازت، لطف کردی با مشغله کاری که داشتی. سلامت باشی. دعوتمو قبول کردی، به کوزی کورنر اومدی. سلامت باشی، خیلی خوشحال شدم. ممنونم، متشکرم. همونطور که میبینید این یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. ما در کوزی کورنر هدفمون اینه که تبدیل به پادکست بین‌المللی. دوست داریم یک شخصی مثل ریچارد برانسون که هلدینگ ویرجین رو دارم به این برنامه دعوت کنیم و با هم در مورد خلاقیت گپ بزنیم. اما این اتفاق چطوری ممکنه رقم بخوره؟ دنیای امروز دنیای اعداد و ارقامه. ما به عنوان یک رسانه مستقل هر چقدر بتونیم مخاطب خودمون رو بیشتر کنیم، کامیونیتی بزرگتری رو بسازیم، فضا و فرصت و قدرت رسانه‌ای رو به دست میاریم که اگر از مهمونهای بین‌المللی هم دعوت کنیم اونها حاضر باشن تا به برنامه ما بیان. ازتون میخوام پلتفرم‌های مختلف ما رو دنبال کنید، مخصوصاً یوتیوبمون رو. اینطوری بهمون کمک میکنید که چهره‌های شناخته شده بین‌المللی هم به کوزی کورنر بیان تا در مورد خلاقیت با هم گپ بزنیم. مراقب خودت باش، به زودی میبینمت.